چشماتو باز کن همایون. کی قراره متوجه اینا بشی؟ به خداوندی خدا من دیگه نمیتونم. اگه یه خونه نگیری و از اینجا نبریم میزنم زیر همه چیز. رو ترش کرد. تهدیدم میکنی؟ نکنه خودتو همه اینا رو پشت هم چیدی که تهش به اینجا برسی؟ کور خوندی تهمینه. هیچ کسی از این خونه نمیره. نفسم و هرسی بیرون دادم و گره ابروهامو محکم‌تر کردم. همین. تمام مردونگیت همین قد بود. همین قدری که بشینی دست رو دست بذاری که هر کاری خواستم با ناموست بکنن. این بود اون همایونی که من خاطرخواش شدم. زور زد تو چشمام. ناموس من تویی اون بچه. جواهر از اولا واسه همین کار اومده بود تو این خونه. نه بیشتر نه کمتر. چونش رو گرفتم تو دستم و صورتش رو تکون دادم. خوابی یا خودتو به خواب زدی همایون؟ تو نبودی که چشم تر می‌کردی واسه معصومیتش؟ تو نبودی که دلخون بودی و دوست نداشتی بهش دست بزنی؟ چی به خورده دادن که از این رو به اون رو شدی همایون؟ شدی لنگه آقام و عمو و تک تک مردای این خونه. من اگه می‌خواستم شوهرم، شریک زندگیم یکی باشه عین این آدما که این همه مصیبت به جون نمی‌خریدم واسه زن تو شدن. چونم از بغض ترسید. ولی هر جوری که بود ادامه دادم. من این همه بدبختی رو تحمل کردم چون تو عین این آدما نبودی. این همه درد به جون خریدم، این همه زخم نشست رو تنم تا تو رو از دست ندم. ولی حالا که میبینم اینجوری رنگ عوض کردی پشیمونم که واسه نگه داشتنت پای این دختر بیچاره رو به این خونه باز کردم. پشیمونم که واسه خاطر تو و عشقت غرورم و شخصیتم و همه چیزم رو فدا کردم همایون. بغضم که شکست. همایون گره اخماشو وا کرد و سعی کرد آرومتر از قباهم حرف بزنه. تهمینه جان، من هنوزم همون همایونم. ولی تو داری زیادی احساسی با مسئله برخورد میکنی. یکم عقلتو به کار بنداز. به نفع هممونه که جواهر بره. مخصوصا الان که زمرد خیلی کوچیکه و هنوز بهش وابسته نشده. هر چی زودتر بره این بچه بیشتر به تو وابسته میشه. به خدا من فقط واسه خودم نمیگم. واسه تو و زمردم اینجوری بهتره. ناامید نگاش کردم و اون خیال کرد دارم خام حرفاش میشم. که لبخند ملیحی زد و خودشو کشون سمتم. به اون بچه معصوم فکر کن. خیلی بیشتر به نفشه که یه مادر باسواد و عاقل این تو داشته باشه تا جواهر رو با اون ریخت. با وحشت دستم و جلوی دهنش گذاشتم تا نشنوم اون همایون مهربون به چه غول بی سر و پایی تبدیل شده. سکوت کردم و همایون سکوتم و گذاشت به پای رضایتم و ذوق زده در آغوشم کشید. اون شب حس آدم سردرگمی رو داشتم که مدت‌ها خودشو به هر آب و آتیشی زده تا برسه به اینجایی که الان هست و یهو چشم باز میکنه و میبینه همش سراب بوده. اون شب همایون تمام مدت زیر گوشم نجوای عاشقانه خوند و سعی کرد خلأ احساسی که بینمون افتاده بوده رو از بین ببره. وقتی تنم اسیر آغوش حریصش بود ذهنم پر میکشید سمت خاطرات گذشته. از کی اینقدر ازش دور شده بودم. اونقدری که وقتی زیر گوشم نجوای عاشقانه میخوند تنم نلرزه و قند ته دلم آب نشه. شاید درست از اون روزی که فهمیدم دستش با عمه و خانم جون تو یک کاسه است، یا شایدم پیشتر از اون. درست از زمانی که میدیدم نه تنها به جواهر که حتی به بچه بیگناهش هم توجهی نداره. شاید اگه هر زن دیگه ای جای من بود از رفتار سرد شوهرش با زن دومی که دست بر قضا تونسته بود واسش بچه بیاره سوق زده میشد و کله قند ته دلش آب میشد. ولی درد من حسادت و این حرفا نبود. درد من انسانیت از بین رفته ی همایون بود و حس خودخواهانه و خود برتربینی ارسیش که ظهور کرده بود. اونقدری عقل داشتم که بفهمم درد همایون نه دو زن بودنشه نه آینده زمرد و من. تمام درد همایون داشتن زن بی کس و کار و نه چندان زیبا بود. حتم داشتم اگه به جای جواهر نسرین زن دومش بود هیچ وقت هوای طلاق به سرش نمیزد و تا آخر عمر برچسب دو زنه بودن و به دوش میکشید. صبح که از خواب بیدار شدم همایون رفته بود. بی حوصله رختامو تنم کردم و پله ها رو دوتا یکی کردم سمت اتاق عمه. واسه بار اول عین خودش بی هوا در اتاقش رو باز کردم و با اخمایی در هم سر زدم بهش. عمه، کی میخوای دست از این کارات برداری؟ تا کی میخوای غلام حلقه به گوش خانم جون باشی؟ نمیترسی که آهش دامن تو بگیره؟ زمرد رو که تو بغلش خوابیده بود زمین گذاشت و از جاش بلند شد. سه گرمه ها شنان در هم بود که انگار من واسه اونو زندگیش نقشه کشیدم. به هم نزدیک شد و با انگشت اشارش به سینم زد. بذار کنار این ادا فرو رو تهمینه. نمیخواد ادا اصولای گلبانو رو در بیاری. یه نگاه به زندگیش بنداز. شوهرش که گوشه چشمی هم بهش نمیکنه. پسراشم که تره واسش خورد نمیکنن. عقل تو به کار بنداز. همینجوری پیش بری تهش میشی یکی لنگه مادرت. یه جایی از قلبم تیر کشید و سوخت.
شاید درست همون جایی که به مادرم تعلق داشت و سر حرفای عمه به زخمش نشست. درسته که چند سالی بود که میونه آقام و مادرم شکراب شده بود و جمیله هم واسش تره خورد نمی‌کرد. جوادم پشت پا زده بود به همه چیزش. ولی من قد تمام دنیا قبولش داشتم. بغضمو به زور قورت دادم. این که نمیخوام آه مصون پشت سر زندگیم باشه ادا اصول عمه. این که از خدا میترسم ادا اصوله. عمه تو کی وقت کردی اینقدر بد بشی؟ حس میکنم دارم با خانم جون حرف میزنم. به خدا من از خدا بشم یکی لنگه مادرم، ولی یه رگم، حتی یه رگمم از شما نباشه. هرسی ازم فاصله گرفت. تو خوشی زده زیر دل تهمینه. به خدا که عقلتم از دست دادی. یه وقتایی نعوذ بالله میگم نکنه حرف و حدیثای اختر راست باشه و تو راه اون خراب شده یه دانشگاه یکی قاب تو دزدیده که اینجوری لگد میزنی زیر زندگیت. تلخ خندیدم. اینم یه بازی جدیده. میخوای این حرفا رو بندازی سر زبون اهالی این خونه تا به گوش همایون برسه و مانع دانشگاه رفتنم بشه. آره عمه، من دیگه خوب شناختم شماها رو. عمرن حرفی بزنید یا کاری بکنید و هیچ نقشه و دسیسه‌ای پشتش نباشه. دست باچه شد، ولی خودش رو نباخت و خنده موسیقی کرد. چی تو اون کله پوکت میسره دختر؟ تو برادرزاده منی. قد جفت چشمام میخوامت. نمیام دستی دستی واسط حرف در بیارم که. اگرم میبینی میخوام این دختره رو دک کنم، فقط واسه تو و آیندته. سمرد که بزرگ بشه و ببینه یه زن بابایی داره که آقاش بیشتر از ننش میخوادش، معلومه که با تو دشمن میشه. من میخوام سرخر زندگی تو رو کم کنم دختر. اینو بفهم. پوزخند زدم و پشت کردم بهش. دیگه تک تک اطرافیانم رو خوب میشناختم. علل خصوص عمه رو که عین نامه‌ای که از پیش خونده شده از بر بودمش. میدونستم وقتی ته بنبست گیر میکنه به هر ریسمونی چنگ میزنه تا خودش رو نجات بده و حالا واسه خام کردن من از هر دری وارد میشد. بی توجه به غرغره عمه را همه کش کردم سمت خونه مادرم. اینا اواخر تابستون بود و آفتاب سر ظهر کمجون‌تر شده بود. مادرم لب ایوون نشسته بود و زیر نور خورشید دستمال ظریفی رو گلدوزی میکرد. بی حرف کنارش نشستم و سر زدم به حرکت دستاش که نقش آشنایی رو روی پارچه سفید سوزن میزد. بدون اینکه سر بلند کنه لب زد. باز چی شده دختر؟ کشتی‌ها تو دریای کدومشون غرق شده؟ تلخ خندیدم. از کجا فهمیدی؟ تو که حتی نگامم نکردی آخه. سوزن رو توی پارچه فرو کرد و بیرون کشید و گرهی به ته کار زد. من تو رو از برم دختر. وقتی یه غمی رو دلت سنگینی میکنه پاهاتو رو زمین میکشی. خیلی وقت قدمات سنگین شده، ولی امروز سنگین تر. نفس عمیقی کشیدم و چشمم رو از تک گل سرخ دوخته شده روی دستمال گرفتم. کم آوردم مامان گلبانو. تمام این 2 سال و نیم دلم به همایون خوش بود، به مردونگیش، به قلب پاکش، ولی نمیدونم چی شده که انگار اون همایون پاک و آقا رفته و جاش یه آدم خودخواه قسی القلب اومده. مادرم دستمالو کناری گذاشت و سر زد تو چشمام. دلم نمیخواد تو سرت بزنم و هی سرکوف بگم ولی خب یادت بیا روزایی رو که یقه چاک میدادم که زنش نشی. نه که بگم همایون مرد بدیه ها، نه. اتفاقا نسبت به آدمای این خونه بهتره. ولی ته تهش اونم پسر طلعت و نوه خانم جونته. ته تهش حرف اونا واسش برو داره. هر چقدرم که خوب باشه بالاخره مرده. تحت تاثیر حرف این زنا قرار میگیره. بغض کرده ماجرای دیشب و نقشه عمه رو و رفتار همایون و حرفای خودم رو واسش تعریف کردم. اخماشو در هم کرده بود و با دقت به حرفام گوش میداد. سکوت که کردم نفسشو بیرون داد و گفت دختر بیچاره، این طلعت تا آوارش نکنه ولکن نیست. نگاهمو دوختم به درختای ته باغ که برگای سبزشون رو به زردی میرفت. عمه دلش به من خوشه، چون میدونه من هستم میخواد جواهر رو دست به سر کنه. اگه من نباشم به خاطر سمردم که شده مجبور میشه جواهر رو نگه داره. مادرم ترسیده دور و برش رو نگاه کرد. چی کار میخوای بکنی تهمینه؟ میدونی که آقات نمیذاره طلاق بگیری. چشمم از هجوم اشک میسوخت و قلبم به تپش افتاده بود. لب به دندون گرفتم تا بغضم نترکه. میخوام برم مادر. از این خونه، از این شهر. حتی اگه درد جواهرم نبود باید میرفتم. اصلا خیلی زودتر از اینا باید میرفتم و این همه بدبختی رو به جون نمیخریدم. من اگه بمونم و تن بدم به کاراشون تهش میشم یه آدم مرده که فقط نفس میکشه. تموم شب گذشته وقتی به این لحظه و در میون گذاشتن تصمیم فرارم با مادرم فکر میکردم، تصویر رنگ پریده و وحشت زدش جلوی چشمم مجسم میشد و چنگ به صورتش میزد. ولی برخلاف تصورم نم اشک چشماشو پوشون لب به دندون گرفت
تا بغضش سر باز نکنه. مطمئنی تهمینه؟ خوب فکراتو کردی؟ مبادا سرسری تصمیم بگیری و 4 روز بعد پشیمون بشی یا؟ تهمینه، این راهی که میخوای پاتوش بذاری برگشت نداره ها. تو مثل جواد یک و یلغوز نیستی یا؟ تو یه زن شوهر داری. به زور بغضم و فرو دادم و همزمان سد اشکام شکست و مادرم غم زده چشم ازم گرفت. پس تو هم عین جواد میری و من تنها تر میشم. اشکامو با پشت دستم پس زدم. باورم نمیشد مادرم اینقدر راحت پذیرفته باشه. مجبورم مادر. عمه شمشیرشو از رو بسته برام. اگه بمونم باید از درسم هم دست بکشم. نفس عمیقی که بی شباهت به آه نبود کشید و نم چشماشو به گوشه پیرهنش گرفت. نمیدونم کجای زندگیم چه خبطی کردم که دونه دونه بچه‌هامو دارن ازم دور میکنن. اون از جواد، اینم از تو. دست استخونیو کشیدشو تو دستم گرفتم و بی خیال صورت خیس از اشکم زور زدم تو چشماش. مامان گلبانو، بیا با هم بریم. تلخ خندید و چشم ازم گرفت. نگاه نمدار و چین و چروک گوشه چشماش قلبم آتیش میزد. شاید به ظاهر جمیل ازم بریده و همش پشت آقاته، ولی من یه مادرم تهمینه. یه مادر نمیتونه همینجوری دل ببره و بره. تو منو نمیفهمی دختر، تا روزی که خودت مادر بشی. سرمو که زیر انداختم انگار تازه فهمید چی گفته و حرفش چقدر واسم سنگین و تلخ تموم شده. دست باشه لب دندون گرفت و دستمو فشار داد. ای خدا منو بکشه تا با زبونم دل بچه‌مو نشکنم. به خدا منظورم اونی نبود که تو فهمیدی. از دهنم در رفت مادر. به زور بغضم و قورت دادم. عیبی نداره مامان گلبانو. راست میگی، من نمیتونم درکت کنم. در حالی که صورتش پر از غم بود زورکی خندید. به این فکر کردی که کجا میخوای بری؟ اصلاً کی؟ چجوری؟ با کدوم پشتوانه؟ تلخ خندیدم. دقیقاً عین جواد. یه روز یهویی و بیخبر. چونش که لرزید صورتش رو بوسیدم و ازش فاصله گرفتم. درسته که من مادر نبودم، ولی مادر بودن که فقط به زاییدن و شیر دادن نیست. من ذره ذره وجودم آب میشد واسه زمرد و نگاه سبز رنگش، واسه معصومیت جواهر که هیچ وقت حس نکردم حوومه و همیشه خدا حس میکردم دخترمه. دل کندن از اینا راحت نبود، ولی مجبور بودم واسه آرامش خودم و اونا برم. اون روز تموم وقتم و صرف جواهر رو دخترش کردم. انگار که میخواستم وجودم لبریز بشه از لمس تنش و جواهر ترسیده نگاه میکرد. ای کاش فرصت داشتم زمان بیشتری کنارشون بمونم، ولی وقت نبود. میدونستم همه دست رو دست نمیذاره تا من هر کاری دلم بخواد بکنم. شاید اگر اون روز ذره‌ای ترس و پشیمونی تو نگاه عمه میدیدم، یا اگه لحظه‌ای اون همایون دلگنده سابق رو تو چشمای همایون الان میدیدم، دو دل میشدم واسه رفتن. ولی تو خلوت وسط روز تنهایی چپیدم تو اتاقک بالا خونه تا ساک سفر ببندم. قلبم از شدت دلتنگی و دلهره فشرده میشد. دلم سر جنگ داشت با عقلی که همیشه یه خدای پاش لنگ میزد. دلم میخواست تمام تعلقاتمو بچپونم تو ساک دستیمو، بزنم زیر بغلم و برم از این خونه. مادرم، زمرد، جواهر، شاید حتی همایون. شاید اگر سمونه اونقدر بد با هم تا نکرده بود، مهره‌های پررنگ زندگیم رو تو چنگم میگرفتم و میبردم یه گوشه دور از این دنیا دور خودم میچیدم. یه جایی که دست هیچ کسی بهمون نرسه و نخواد دم به دقیقه مته به خشخاش زندگیمون بذاره. یه جای سرسبز و خوش آب و هوا که جز ساز خوشبختی صدایی نباشه. یه جایی که وقتی سفره دلمو پهن میکنم جز یه روی یه رنگی چیزی نبینم. ولی حیف و صد حیف که نمیشد، که مشت کم جون من تاب و توان کشوندن اون همه آدمو به دنبال خودش نداشت. 3 مهر ماه سال 50 بود. همایون ناشتایی خورد و گونمو بوسید و رفت. عمه هنوزم تو قیافه بود و جواهر مشغول جمع کردن بساط سفره. ناشتاییمو که خوردم پاتون کردم سمت پله ها. ساکی رو که از شب قبل بسته بودم و پشت کمد قایم کرده بودم بیرون کشیدم. چند دست لباس برای خودم و بلوز کوچیک شده زمرد و عکس تا خورده و قدیمی همایون با پیراهن چارخونه و شلوار کتون. کیف پولی که اندک پس اندازم داخلش بود. به لطف عمه طلایی واسم نمونده بود که بخوام با خودم ببرم واسه روز مبادا. جواهر رو به بهونه بستن موهام صدا زدم و تو دلم دعا کردم که زمرد رو هم با خودش بیاره تا بتونم به دور از چشم عمه یه دل سیر بغلش کنم. انگار خدا صدامو شنید که جواهر هن کنان پله ها رو بالا اومد و من همزمان ساک دستیمو از پنجره انداختم بیرون. خانم جان، شما که موهات بافته است. نگاش کردم. یه بلوز گشاد با یه دامن کلوش مشکی و شال کرمی دور صورتش، لباسایی بود که به تن داشت. خندیدم و بافت موهامو باز کردم. میخوام تو واسم ببافی.
آخه دستت خیلی خوبه، واسم اومد داره. سوق زده سمورتو گذاشت تو بغلم و پشت سرم نشست. 7 ماه زمان کمی بود برای کنارش بودن و خرج کردن مهر مادری تلمبار شده توی دلم. چشمای سبزش، موهای ابریشمی طلایی رنگش، لپای گرد و گل انداخته و دست و پاهای کوچولوش. دلم قنج میرفت برای ابروهای کمونی و بلندش که بی‌شباهت به همایون نبود. چرا تقدیر من این همه در هم بر هم بود؟ چی میشد اگه خدا مهره‌های شطرنج زندگیم رو همگون‌تر میشید؟ آه عمیقی کشیدم و بوسه‌ای به لپای سفید و نرمش زدم. خانم جان، نبینم نفساتون عمیق و سنگین شده باشه. برگشتم و چشم دوختم تو تک چشم صورتش. جواهر، میخوام یه قولی به هم بدی. ترسیده نگام کرد و قبل از این که چیزی بگه لب زدم. قول بده خوشبخت بشی جواهر. قول بده نذاری سمو رو ازت جدا کنن. منو من کرد. خانم جون، دارین منو میترسونین. خندیدم. قول بده بهش یاد بدی انسانیت از همه چیز مهمتره. معصومانه نگام کرد. خانم جون، شما که میدونی من سواد درست و درمون ندارم، جز همون 4 کلمی که خودتون یادم دادین. پس زحمت این چیزاش میفته گردن خودتون. چون هم لرزید و دستمو گذاشتم رو شالش و صورتشو بوسیدم. این چیزا به سواد نیست جواهر، به ذات آدمه. سعی کن عین خودت بارش بیاری. تا خواست حرفی بزنه صف بغلش کردم. شاید من دیگه نباشم جواهر. بلد باش یه جوری از پس زندگیت بر بیای. چشم سبزش که نمناک شد خندیدم. مواظب عمه هم باش. هیچی دو دلش نیست. فقط عین یه عروسک خیمه شب بازی تو دست خانم جون میرقصه. نم چشمشو با گوشه شالش گرفت و لب زد. خانم جون، من میترسم. این حرفا چیه میزنید آخه؟ سمو رو بوسیدم و دادم بغلش. برو پایین. چیزی هم از حرفامون به کسی نگو، من میرم دانشگاه. نگاهش رنگ ترس و وحشت به خودش گرفته بود، ولی به حرفم گوش داد و رفت. گوشه اتاق نشستم و هلهلکی قلمی روی ورقم چرخوندم. اونقدر ازش دلگیر بودم که حتی دل و دماغ غزل خداحافظی نوشتنم نداشتم. اما امان از دم آخر، اون لحظه‌ای که میخوای بند دلتو قیچی کنی و دل ببری از همه دلبستگیات. اون لحظه است که پای عقل لنگ‌تر از همیشه میشه و دلت قد علم میکنه واسه قدرت نمایی. خودمو که نمیتونستم گول بزنم. من تا سرحد مرگ خاطرخواش بودم. هرچند دلگیر و آزرده خاطر. دلم اونقدر پر بود که حین نوشتن قطره‌های اشکم ناخواسته میچکید روی ورق و جا مینداخت روی سطر به سطر حرفای ناگفتم. ورقو تا زدم و گذاشتم جلوی آینه شمدونه روی تاقچه. دل خوشی از این اتاق که تنگ و تاریک پله خور نداشتم. ولی تمام عمر زندگی مشترکم اینجا سپری شده بود. آجر به آجر دیواراشو چرخوندم و رخت خواب جهیزیم رو با دست مرتب کردم. لب به دندون گرفتم و پله ها رو سرازیر شدم. کیف دانشگاهم پر از کتاب بود و روی شونم سنگینی میکرد. منش گوشه سالن پای بساط بافتنیش نشسته بود و چند قدم اون طرفتر جواهر مشغول پاک کردن سینی پر از برنج بود. نگاهم میخ زمرد بود که روی دوشک دمر افتاده بود و واسه سینه خیز رفتن تقلا میکرد. اوقور به خیر تحمین خانم. باز چالو کلا کردی؟ سرد نگاش کردم. تو آسونه در مطبخ وایساده بود و دست به کمر زده بود. میرم دانشگاه. اونقدر دلم ازش پر بود که وای نستادم تا حرفی بزنه و پشت کردم بهش و از سالن زدم بیرون. خواهشم برگشتنی برو سراغ رفیق طلاهایی که گفتی قرض دادی بهش و پس بگیر. خوبیت نداره این کارا. یه تای ابرومو دادم بالا و تق نگاش کردم. مادرم راست میگفت. عمه دست بردار نبود. بی حرف کفشمو پام کردم و درو با حرص به هم کوبیدم. دل کندن از این خونه بدون دیدن مادر کار راحتی نبود. پاتون کردم سمت خونه پدریم و بی صدا وارد شدم. صدای لکولک شرح خیاطی قدیمیش از اتاق پشتی می اومد. همونجور که نگاهم به راه پله اتاقی که بالا خونه بود، دویدم سمت اتاق مادرم. چند لحظه بی حرف لای در وایسادم و سر زدم بهش. دسته چرخ خیاطی رو بی وقت تاب میداد و شعری قدیمی زمزمه میکرد. سنگینی نگاهمو که حس کرد دست از کار کشید ولی نگام نکرد. وقتش شده. چونم از بغض ترسید. درست این روزای بچگیم که هم بازی سرتاق و لجوجم بیرحمان عروسک مورد علاقه‌مو ازم میگرفت و من با بغض و گریه با آغوشش پناه میبردم. 20 سال سن زیادی نبود برای تحمل این همه سختی، ولی مجبور بودم. با صدای گرفته از بغض لب زدم. میخوام برم دانشگاه. غمزده نگام کرد و از پشت چرخ خیاطیش بلند شد و رفت کنار صندوقچش و قفل بزرگشو با تکلید تو مشتش باز کرد و بخششو بیرون کشید. تو داری کاری رو میکنی که من یه عمر نتونستم بکنم. جواد مرد بود. واسه مرد جماعت همیشه همه چیز راحت تره.
ولی واسه ما زنا همیشه سختیش بیشتر بوده و هست. از بس که قل و زنجیر به دست و پاهامون بستن. بغچه 4 گره رو تو دستم گذاشت و لبخند شیرینی زد. یه عین چشمام ازشون محافظت کردم. عین چشات ازشون محافظت کن تهمینه. لبمو به دندون گرفتم تا بغضم نترکه. تکه کاغذ مچاله شده کف دستم گذاشت. نشونی جواده. برو پیشش، حتم دارم کمکت میکنه. شوکه نگاش کردم. مگه شما میدونی جواد کجاست؟ تلخ خندید. اونم عین تو یه شب اومد و گفت دیگه بریده و میخواد بره. گفت کسی نگم کجاست، مگه اینکه خودم بخوام برم پیشش. این نشونی رو هم داد تا اگه یه روزی بریدم یه جایی رو داشته باشم واسه رفتن. بیچاره خبر نداشت که اولین مهمونش آبجی کوچیکشه. دلم میخواست برم سر وقت عمه و نشونی جوادو بکوبم تحت سینش و بگم ببین بچه‌های گلبانو تک به تک ازش دل نبریدن. اون سنگ صبور بچه‌هاشه، نه مثل تو. ولی وقت نبود. مامان گلبانو بغلم گرفت و من از عطر تنش جون گرفتم. بی حرف ازش فاصله گرفتم و دویدم سمت باغچه. وساک دستی گلی شدم رو زیر بغلم زدم و دویدم تو کوچه. قبل از ظهر بود و کوچه ها خلوت. بغچه مادرم رو توی ساک جا دادم و پاتون کردم سمت خیابون. و واسه اولین اتومبیل دست تکون دادم و همونجور که چشمم به نوشته های روی تکه کاغذ بود لب زدم. گارژ مسافربری. پیرمرد راننده سر تکون داد و من با سلامی زیر لبی روی صندلی عقب اتومبیلش جا خوش کردم. بی خیال و کرخ سرمو چسبوندم به پنجره. صورت غمزده و دلمرده مادرم حتی واسه یه لحظه هم از جلوی چشمم کنار نمیرفت. ساکمو به خودم چسبوندم و چشممو رو هم فشار دادم. پیرمرد از گرونی نفت و اوضاع مملکت میگفت و من بی‌حوصله چشم دوخته بودم به خیابونای اطراف. رسیدیم دخترم. دور و برمو نگاه کردم. یاد سفری افتادم که به لطف نظر خانم جون دست جمعی عازم مشهد شدیم. 13-14 سالم بود و درست از همون روزا زمزمه وسط من و همایون سر زبونا افتاده بود. نمیدونم اثرات بلوغ نوجوانی بود یا حرفای اطرافیان که هر بار میدیدمش قلبم تندتر میزد و دلم میلرزید. سکه 5 ریالی رو کف دست پیرمرد گذاشتم و سعی کردم با لبخند کمجونی ازش تشکر کنم. گاراژ شلوغ بود و پر رفت و آمد. اتوبوسای مملو از آدم در رفت و آمد بودن و من گیج و سرگردون میون جمعیت وایساده بودم. زن جوونی که کنارم وایساده بود فحش آبدار نثار مرد پشت باجه کرد. خراب شه این مملکت که در و پیکر نداره. بلیت اتوبوس 2 برابر شده. بی توجه به حرفش راه افتادم سمت باجه و بلیت مقصد اهواز گرفتم. ساعت حرکت اتوبوس 1 ساعت بعد از اذان ظهر بود و من تا اون موقع باید 2 ساعت یه لنگ پا توی گاراژ وای میستادم. دلشوره عمونمو بریده بود. واسه آدمی که از زندگیش بریده و داره از خونش فرار میکنه 2 ساعت معطل شدن توی گاراژ زمان کمی نبود. هی خانم، اسمت چیه؟ دستپاچه نگاهی به مرد جوان پشت باجه کردم. واسه چی؟ هرسی چشماشو تو کاسه چرخون. میخوام رو دستم خالکوبیش کنم. الله اکبر. خب واسه سیاهی مسافرا میخوام. رو ترش کردم. هوا تهرانی. چپ چوار که نگاهشو ازم گرفت به اون زن جوان حق دادم که اونجوری با آب و تاب فحش نثارش میکرد. مردک بی اخلاق. تو بی نورترین قسمت گاراژ نشستم و چشم دوختم به اتوبوس قرمز رنگی که پسرک جوانی با دستمال نمدار شیشه هاشو برق مینداخت. هیچی نشده بود، دلم تنگ بود. دلتنگ مادرم، زمرد، جواهر، دلتنگ روزای بی دغدغه‌ای که حسابش به زور به تعداد سرانگشتام میرسید. بی هوا گره بغچه مادرم رو باز کردم. دست نوشته‌هاش، تکه کاغذایی که تو اوج بچگی دلم له له میزد واسه این که بفهمم چیا توش میگذره. تکه کاغذی که روی مابقی برگه ها بود و برداشتم. برای دختر عزیزم. دست خطش رو به لبم نزدیک کردم و بوسیدم. بغض که راه نفس کشیدنم رو تنگتر کرد. کاغذ کاهی زرد رنگ تا خورده رو لای انگشتام گرفتم و نگاهمو چرخوندم رو نوشته‌هاش. بهار 1322. اون روز واسه بار چندم نزدیک حجره آقام دیدمش. قد بلند و لاغرندام با موهای طلایی رنگش. تو اون محل عین دونه گندمی بود که توی خرمنی از سیاه دونه ها افتاده بود. تو محل که راه میرفت توجه همه رو به خودش جلب میکرد. چه برسه به منی که اون روزا 14-15 سالم بیشتر نبود. و تا چشمم به چشمای آبی رنگش میافتاد قلبم از جا کنده میشد. چادرمو جلوتر کشیدم که مبادا داداش مسیب ببینه که نگاهم زیادی داره میچرخه. قدممو تندتر کردم ولی اون سایه به سایه دنبالم میومد تا جایی که از ترس انگشت نمای مردم محل شدن پیچیدم تو کوچه باریک ننه گلباجی. پشت سرم که دوید تو کوچه حس کردم هر آن ممکنه قلبم از جا در بیاد. نفس زد. وایسا،
کجا میری؟ دست و پا شکسته فارسی حرف میزد. 1 سالی میشد که اومده بودن تو این محل و در و همسایه ها میگفتن از کشور خودشون پناه بردن به ایران. چادرم و باز و بسته کردم و تنگتر گرفتمش. با این حرکت هم لبخند زد و خط عمیقی افتاد کنار لبش. گلی، چشمات خیلی قشنگه. عین تیله. اسممو که به زبون آورد انگار یه چیزی تو دلم هوری ریخت با این. من غرق دریای چشمای اون بودم و اون دم از زیبایی چشمای من میزد. اگه آبجی گل چهره اون لحظه اونجا بود و منو میدید میگفت هان چیه دختر؟ چرا زبونت بند اومده؟ موش خورده اون زبون 3 متری تو. به زور زبونمو تکون دادم. باید برم. اگه خانداداشم بفهمه. ترس تو نگاهمو که دید راهمو باز کرد تا از کوچه باریک ننه گلباجی خلاص بشم. تا برگردم خونه قلبم بیوقفه به دیواری سینم میکوبید. هی دختر، گرفتی خامه ها رو یا نه؟ با صدای مادرم قلبم از جا کنده شد و تازه فهمیدم این همه راه رفته بودم واسه گرفتن خامه هایی که نوبه رنگشون بود. وحشت زده نگام کرد و چشمش که به دستای خالی افتاد هوار کشید. ای دختره سر به هوا، پس کجا بودی این همه ساعت؟ اون وقت که میگن دختر نباید درس بخونه دلیلش اینه. ببین از بس سر تو درس و کتاب بوده عقلت از بین رفته خل شدی. کلاف چادرم و سرم کشیدم و از خونه زدم بیرون تا دوباره برم دم حجره آقام. با اینکه ننه با حرفاش حسابی کفرمو در آورده بود، اما همون یه نیم نگاه دیدن عادل بس بود واسه کپکم که تا شام خروس بخونه. هی خانم، مسافر اهوازی؟ یالا، اتوبوس داره راه میفته. گیج و گنگ سر از روی برگه‌ای که پر از دست نوشته های مادرم بود بلند کردم. پسرک کم سن و سالی رو برون وایستاده بود و با دست به اتوبوس قرمز رنگ پشت سرش اشاره میکرد. ناچار کاغذی رو که تا نصف خونده بودم و تا زدم و توی بخشه برگردوندم و با احتیاط گره زدم و پشت سرش راه افتادم. فکرم پی دست نوشته های مادرم بود، پی اون پسر چش آبی مو طلایی. تا لحظه آخر که نگاهم روی نوشته های روی برگه میچرخید و پرتم میکرد تو گذشته های نادیده، امید داشتم که فکرم پی خطا رفته باشه و اون جوونکی که دل مادرم واسش لرزیده همین مردی باشه که چندین و چند سال با هم زندگی کردن و من آقا صداش میزنم. ولی خط آخر نوشته‌هاش عین پتکی آهنی روی سرم فرود اومد. روی صندلی ردیف آخر اتوبوس که نشستم، هولکی گره بخشه رو باز کردم و کاغذ رو بیرون کشیدم و با امید واهی دوباره چش چرخوندم روی نوشته‌ها. عادل، پسرک قد بلند مو طلایی چش آبی. چونم از بغض لرزید و من نفهمیدم از ترس و دلتنگی بود یا غم مادرم. غم عشق نافرجامی که نزدیک به 30 سال از دست نوشته‌هاش عین چشماش مراقبت کرده بود. هی خانم، بلیتت. بدون اینکه چشم از نوشته‌های روی کاغذ بردارم، تکه کاغذ مچاله شده توی دستم رو سمت پسرک گرفتم و نفس عمیقی کشیدم تا مبادا بغضم سرباز کنه. اتوبوس که با صدای صلوات مسافرا راه افتاد، سرمو به شیشه سردش چسبوندم و تای برگه دومو باز کردم. فردا عروسی آبجی گلچهره است. ننه گلباجی یه بند زیر گوش مادرم میخونه که همسایه فرنگی رو هم دعوت کنیم. میگفت خوبیت نداره چشممون تو چشم هم فردا پس فردا وا بشه و ببینن دعوتشون نکردیم. اما مادرم جفت پاشو کرده بود توی کفش که خوش ندارم پای اجنبی جماعت به این خونه باز بشه. گاهی هم میونه حرف زدناش نگاه چپ چپی حواله من میکنه، انگار که سر دلمو از تو چشمام خونده و میدونه گلون پی پسر همسایه اجنبی گیر کرده. ننه گلباجی شاهیایی دسته شده رو از کمر دونی میکنه و هرسی نفسشو میده بیرون. آخه دختر، چه گناهی کردن اسیر جنگ شدن؟ خدا رو خوش نمیاد اینجور غریب گیر بشن. کافر که نیستن نمیذاری بشینن پای سفرمون. مادرم با دست اشاره کرد برم تو مطبخ و زیر غذا رو خاموش کنم. میدونستم منو فرستاده پی نخستیا تا درد دلشو که انگار همچین بی ربط منم نبوده تو گوش ننه گلباجی کنه. از پس پرده مطبخ دیدم که مادرم چیزی زیر گوش ننه گفت. بعدم چشم انداخت سمت مطبخ. امید داشتم به اینکه بتونم لااقل به لطف عروسی آبجی گلچهره 1-2 باری عادل و خانواده‌اش رو از نزدیک ببینم. اما انگار که شست مادرم خبردار شده بود از دلباختن دخترش به پسر همسایه اجنبی. نه توان اعتراض داشتم نه جرأت حرف زدن. تنها امیدم به ننه گلباجی بود که انگاری مهر آسیا خانم به دلش نشسته بود و جوفهاشو کرده بود توی کفش تا مادرم رو راضی کنه. اون روزا نفهمیدم سر دلباختگی من از کجا سرباز کرده و خبرش به گوش مادرم رسیده که اینجوری دیوار میشد میونه 2 تا خانواده. خانم جان، حالت خوبه؟ چرا گریه میکنی؟ هر زده چشم از دست نوشته های مادرم گرفتم و دوختم به زن جوونی که بغل دستم نشسته بود و به سر بچه لاغر و سبز روی رو در بغل گرفته بود.
خجالت زده لبخند زدم و اشکامو پس زدم. نه خوبم ممنون. دست نوشته های مادرم رو تا زدم و به سینم فشردم. دلم بیشتر از هر وقت دیگه تنگ و بیقرارش بود. شاید اگه قبل‌ترها نوشته هاشو خونده بودم به هر طریقی که میشد راستیش میکردم با هم بیاد. با اینکه نمیدونستم دست تقدیر چه بلایی سرش آورده که الان به جای بودن کنار معشوقه قدیمیش توی خونه‌ای بود که هیچ جوره هیچ دخلی بهش نداشت، ولی بازم دلچرکین بودم نسبت به آقام و خانم جون و اون آدما. زیر نگاه‌های خیره زن جوون دیگه جرئت نکردم هیچ کدوم از دست نوشته‌های مادرم رو باز کنم و پر بکشم تو خاطراتش. دم غروب بود که اتوبوس از حرکت ایستاد. شرجی جنوب که به پوست صورتم خورد ناخودآگاه دلتنگتر شدم. دلتنگ برادری که 5-6 سالی میشد که ندیده بودمش. پله‌های اتوبوس رو همون جوری که بخچه مادرم رو به سینم چسبونده بودم و ساک دستیمو روی دوشم انداخته بودم پایین اومدم. حیرون و سرگردون وسط گاراژ وایساده بودم و دور و برم رو نگاه میکردم. حس غربت درست اون لحظه‌ای که مرد میان سالی زنی هم سن و سال منو در آغوش گرفت چنبره زد دور احساسم. بغض گلومو قور دادم و راه افتادم سمت خیابونی که هیچ نشونی ازش نداشتم و کنار اتومبیل قراضه‌ای وایسادم. آقا میخوام برم اینجا. راننده تقریبا هم سن و سال همایون بود و من ناخودآگاه یادش افتادم. حتما تا الان فهمیده بود که چه بلایی سر زندگیش اومده. مرده که کاغذ رو ازم گرفت و لبخند مکاش مرگمایی زد. خانم سوار نمیشین؟ دستپاچه سر تکون دادم و روی صندلی عقب اتومبیل جا خوش کردم. نگاه‌های گاه و بیگاهش اذیتم می‌کرد و ناآشنایی خیابونا ترسم و 2 چندان کرده بود. مسافری؟ سعی کردم ترس از تو نگاهم شعله نکشه. شوهرم اینجا کار میکنه. هوا تاریک شده بود که راننده پیچید توی کوچه خلوت و بند دل من پاره شد. انگار ترس رو از توی نگاهم خوند که نیشاش تا بناگوشش باز شد. همینجاست. گفتی خونه خودته؟ بی توجه به سوال بیجاش دور و برم رو نگاه کردم. یه محله قدیمی با خونه‌های کوچیک و نقلی. 2 تا سکه 5 ریالی گذاشتم کف دستش و پیاده شدم. حتی نمیدونستم نشونی رو درست اومدم یا نه. چشم خوندم رو سردر خونه‌ها دنبال نشونی اون خونه‌ای که توی برگه کاغذ نوشته شده بود. چشمم که به در سبز رنگ افتاد لبخند نشست رو لبم. خیلی وقت بود که راننده دند عقب از کوچه زده بود بیرون و من تک و تنها میون تاریکی وایساده بودم. دستم که نشست روی زنگ در خونه دلهره افتاد به جونم که نکنه جواد دست رد به سینم بزنه. تا جایی که یادم میومد جواد زمین تا آسمون با جمیل فرق داشت. نه که بگم رابطه‌ش با من گل و بلبل بود. نه، ولی خب عین جمیلم بی خود و بی جهت به پر و پام نمیپیچید. با صدای لخلخ دمپاییای کسی که داشت به در نزدیک میشد از فکر بیرون اومدم و دستی به پیراهن بلندم کشیدم. کیه؟ در با صدای جیرجیر بعدی باز شد و من لبخند خجلی به لب زدم. سلام. جوادی عرقگیر سفید و پیژامه راه تنش بود و موهاش را شفته بود. انگار که خیلی بی موقع مزاحمش شده بودم. متعجب نگام کرد و بعد انگار ترسیده باشه نگاهش رو دور کوچه چرخون. نه ترس، تنهام داداش. دختر، تنها اینجا چی میخوای؟ اصلا نشونی اینجا رو از کجا میدونستی؟ دلخور رفت ورچیدم. مامان گلبانو به هم داد. چشماشو تنگ و گره ابروهاشو کورتر کرد. مامان گلبانو؟ چرا؟ چی شده؟ چونم از حس سربار بودن لرزید. مجبور شدم فرار کنم از اون خونه. تو همون تاریکی شب وسط کوچه دیدم که رنگ از رخش برید و چشماش دو زد. عقل تو از دست دادی؟ میخوای همایون رو بندازی به جون من؟ دلخور اخمامو در هم کردم و ازش فاصله گرفتم. باشه پس میرم. 2 قدم ازش دور نشده بودم که بازومو چنگ زد. چی کار میکنی تهمینه؟ انگار پاک عقل تو از دست دادی به خدا. ناچار وایسادم و نگاش کردم. کجا میرفتم این وقت شب، اون هم تو این شهر غریب؟ عزیزم کی این وقت شب آخه؟ یه تای ابرومو بالا دادم و گردن کشیدم تا از پس قامت بلند جواد صاحب این صدای ظریف و پرعشوه رو ببینم. جواد دست باچه پشت کرد بهم. چیزی نیست مهری جان، شما برو تو. زن جوون بی توجه به حرف جواد پسش زد و درست روبروی من تو آستونه در حیاط وایساد. یه پیراهن کوتاه ساتن براق کرمی تنش بود که به زور تا پایین کمرش میرسید. یقه چاک و خط سینه‌ش و آرایش غلیظ این وقت شبش بی‌شباهت به رقاصه‌های کاباره نبود. به زور نگاه متعجبم و از زخمایی در همش گرفتم و دوختم به جواد که انگار تو شرایط سختی قرار گرفته بود. خانم، شما کی هستی؟ این وقت شب جلوی خونه من چی میخوای؟ حتما نیاز نبود صاحب خونه بودنش رو با لفظ بکوبه تو صورتم. همین که این ریختی این وقت شب سینه سپر میکرد جلوی مهمون ناخونده و دست به کمر میزد و
ابرو خم می‌کرد واسه جواد، نشون میداد که رابطه‌شون با هم فرای یه مهمون آخر شبیه. مهری جان، تأمین خواهرمه. گره ابروهاش بی هوا باز شد. ولی فقط واسه چند لحظه و بعد نگاهش رنگ ترس به خودش گرفت. پیدات کردن؟ قبل از اینکه جواد چیزی بگه پیش دستی کردم. نه من تنهام. خسته و گرسنه بودم و این استقبال گرم جواد خستگی راه رو به تنم بیشتر می‌کرد. مهری نامهربون نگام کرد و جواد خجل. درست این مهمون ناخونده‌ای که خیلی بی‌موقع مزاحم اوقات خوش صابخونه‌اش شده. جواد دستشو پشت کمرم گذاشت. بیا تو، خسته‌ای. مهری به ناچار از جلوی در کنار رفت و من خودم افتادم به گوشه علی چپ که انگار ندیدم نگاه‌های چپ چپ مهری به جوادو. خونه کوچیک بود ولی تمیز و قشنگ. مهری جلوتر از من وارد ساختمون شد و دیدم استکانای چای رو از کف اتاق جمع کرد و از چلو چشمم رفت. جواد هنوزم دستپاچه و خجل بود. ببخشید دیگه، جفتمون شوکه شدیم. آخه این وقت شب اینجا. خندیدم. منم شوکه شدم گل پسر مادرمو با یه زن، اونم این وقت شب تو خونه دیدم. لب دندون گرفت و ابرو بالا انداخت که یعنی چیزی نگو. ولی خب دیر شده بود. مهری در حالی که موهای بلند و مشدارش رو بالای سرش جمع کرده بود برگشت تو اتاق کنارم وایساد. چه تعجبی تهمینه جون، داداشت که بچه نیست، 25 سالشه، خبطم نکرده، زن گرفته. متعجب یه تای ابرومو دادم بالا. بی خبر. جواد زیر چشمی نگام کرد. مادر خبر داره. این چه کاری بود کردی جواد؟ میدونی اگه آقامون بفهمه زندش نمیذاره. مهری خنده مسخره‌ای کرد. دوست داشتی بمونه تو اون خونه و اون دختری دست و پا چلفتی رو بگیره بشد اومده تو سریخور عمت. از اینکه در مورد منیژه اونجوری حرف میزد لجم گرفت. اخمامو در هم کردم. زندگی کنار یه دختر دست و پا چلفتی البته به گفته شما بهتر از چند سال فراری بودن و غربت کشیدن نبود. مهری قهقه زد و من منزجر نگاش کردم. فعلا که تو جور جفتشو انگار کشیدی، هم وسط با اون آدما و هم فرار و غربت. حرفش تلخ بود ولی حق. درسته که وسط با همایون خواسته قلبیم بود ولی خب مهری پر بیراه نمی گفت. جواد که انگار حسابی از مهری حساب می برد بینمون وایساد. عزیزم آروم باش، تخمینه فقط 20 سالشه. مهری سر تأسفی تکون داد و از اتاق رفت. بغض بدی راه گلومو بسته بود و منتظر یه اشاره بود تا سر باز کنه. بیا بشین تعریف کن ببینم چی شده. مامان گلبانو 1 ماهی میشه که بهم زنگ نزده. تلخ خندیدم. مادر و پسر یه فامیلو بازی دادین. من بیچاره رو بگو چقدر قصه خوردم که مادرم از بیخبری تو داره آب میشه. رو ترش کرد. الان وقت این حرف هاست. مامان گلبانو واسم گفته بود چه حماقتی کردی. حتی روم نمیشد به مهری بگم رفتی سر خودت تابو آوردی. زور زدم تو سیاهی چشمایی که تنها وجه اشتراکش با آقام بود. قد بلند و چارشونه بود. چشماش گرد و درشت دقیقاً عین مادرم ولی سیاهی چشماش عین آقام. جواد دیگه خیلی دیره واسه سرزنش کردن. چپ چپ نگام کرد. آره دیره ولی لااقل خودمو که میتونم خالی کنم. آخه دختر حسابی تو این کله پوکه جای عقل چیه؟ میدونستم تهش مجبورت میکنه دست بکشی از همایون. نفس عمیقی کشیدم و سانوهامو بغل کردم. من از کارم پشیمون نیستم. جواهر بیچاره هیچ گناهی نداشت. تموم درد من زورگویی خانم جون و حرف شنوی عمه و حماقتای همایون بود. جواد به متکای پشت سرش تکیه زد و دستی به صورتش کشید و نگاه من میخ حلقه‌ای توی انگشت دومش شد. راستی زن گرفتی؟ با خنده و ذوق سر تکون داد و من نفهمیدم دلیل ذوقش چیه. و ساده‌لوحانه سر تکون دادم. تو که میخواستی زن بگیری چرا در رفتی؟ مگه منیژه بدبخت چش بود؟ متعجب نگام کرد و ابروهاشو بالا داد. تهمینه. باورم نمیشه 2 سال زندگی با عمه یه عمر تربیت مادرمونو به باد داده باشه. مهری رو با منیژه مقایسه میکنی؟ اصلا این دوتا چه دخلی به هم دارن؟ پوزخندی زدم. راست میگی. این زبونش عین نیش ماره، اون بیچاره اصلا زبون نداشت. سر تأسفی تکون داد و من زبون به دهن گرفتم. شاید حسادت میکردم بهش. به این خونه یه نقلی دور از تمام آدمای اون خونه و حرف و سخناشون. دستمو تو دستش گرفت و من از حس گرمای دستاش چشمم سوخت. دقیق نمیدونم چی شده که اینجایی تهمینه. ولی به خدا من همون موقع هم به مادر گفتم بیا ستایی بریم. ولی گوش نکرد. حالا هم قصه نخور. استراحت کن تا من برم یه شامی چیزی حاضر کنم واسط بیارم. جواد که از اتاق رفت به اشکام اجازه‌ای باریدن دادم. دلم از زمین و زمان گرفته بود. خیلی طول کشید تا جواد با یه سینی تو دستش برگرده. ببخشید دیگه.
دیر وقته جز این کاری از دستم بر نمی اومد. نگاهم میخ 2 تخم مرغی شد که نیمرو کرده بود و ذهنم پر کشید به یه زنش. شاید هر کدوم از مردای اون خونه بود اصلا از جاش بلند نمیشد و فقط هوار میکشید که زنش یه شامی چیزی ردیف کنه. ولی نه، انگار هوای این خونه 1-2 فصلی با خونه ما فرق داشت. اون شب دیگه مهری رو ندیدم و با خودم خیال کردم شاید برگشته خونه آقاش. تمام ماجرای زندگیم رو بدون کم و کاست واسه جواد تعریف کردم، غافل از اینکه یه جفت گوش شنوا از پشت دیوارا داره تمام اسرار زندگیمو میبله. جواد در حالی که اخماش در هم بود یه لقمه بزرگ باسم گرفت. درسته همایون رفیقم بود، ولی به خدا از همون اولم به مادر گفتم این وسط مناسب نیست. نه که همایون بد باشه ها، نه، ولی چون اونجا زندگی کردین فضای مسمومش جفتتون رو مسموم کرد. این از تویی که خیر سر طبیب مملکتی اون وقت رفته این زنای عهد عتیق واسه خودت هوا آوردی. اونم از اونی که عین خان و خانزاده های عهد عتیق دنبال وارث هست و نسب داره. به خدا که اگه منم میموندم اونجا الان جای این زندگی و این زن داشتم تو بازار قدیمی سگدو میزدم، شبم میومدم خونه منیژه به جونم غر میزد که خانم جون گفته باید واسش پسر بیاریم. تل خندیدم و جواد سر تکون داد. چی بگم که دیگه پشیمونی سودی نداره. بی هوا لب زدم، ولی من پشیمون نیستم. میدونم که اگه با همایون وصلت نمی‌کردم تا آخر عمرم داغ عشق قدیمی رو دلم میمون. بعدشم تمام این اتفاقا میارزید به لبخند رو لبای جواهر و خوشبختی هر چند کمش. جواد با چشمای درشت شده نگام کرد. خدایا توبه، تو عقل نداری دختر. بگیر بخواب، صبح بازم حرف میزنی. جواد رخت خوابی واسم پهن کرد و من خسته و بیحال خزیدم زیر پتو. تن و روحم خسته بود، ولی 1000 جور فکر تو سرم جولون میداد. دلتنگ دست نوشته های مادرم بودم. بخشم و باز کردم و برگه‌ای بیرون کشیدم. یه هفته‌ای از عروسی آبجی گلچهره میسره. آخرش ننه گلباجی کار خودشو کرد و مادرمو راضی کرد. روز عروسی مادرم چارچشی منو میپایید که مبادا با آسیا خانم نزدیک بشم. اما ننه عین پروانه دور آسیا خانم میچرخید و به اشتباه آسیه صداش میکرد. آسیا خانم مادر عادل نسبت به مادرم خیلی جوانتر و سرحالتر بود. چشمای آبی رنگش با عادل مو نمیزد و قد بلند و هیکل باریکی داشت و پلک چشم چپش هر اسگاهی میپرید و در همسایه میگفتن تو جنگ از ترس این بلا سرش اومده. عادل پدرش رو لب مرز از دست داده بود و با مادرش دوتایی به مملکت ما پناه آورده بودن. تنها کسی که اون روزا از راز دل من خبر داشت دختر خاندایی آقا طلعت بود. اونم همیشه ترس میداخت به جونم که اگه آقا بفهمه سرتو بیخ تا بیخ میبره. بعد از عروسی آبجی گلچهره پای آسیا خانم بیشتر از قبل خونمون باز شد و مادرم اصلا از این وضع راضی نبود و از سر ناچاری باهاش کنار میومد. ننه گلباجی پای دار قالی میشست و سعی میکرد کار یاد آسیا بده و این میون من میدیدم مادرم چه جوری هرس میخوره و به زور دندون سر جیگر میذاره. اون روزا خیال میکردم درد مادرم علاقه من به عادله که از تو چشماش خونده میشه و هیچی حواسم به غیر و غمیشای گاه و بیگاه آسیا خانم واسه آقام نبود. مادر من زن ساده و بیشیل پیله‌ای بود که تمام هم و غمش لک و لوک روی شیشه ها و بو برنگ دیزی آخر هفته هاش بود. هیچ وقت ندیدم این آسیا خانم رخت خوش رنگ گل آبی تنش کنه و عطر و بوی گل رز از تنش بلند شه. گرچه مردم محل کم پشت سر آسیا حرف نمی‌زدن. آخه اون زمونا بزک دوزک کردن یه زن بیوه عین گناه کبیره بود و اکثر مردم محل به جز ننه گلباجی به چشم بدی بهش نگاه می‌کردن. ولی من این چیزا سرم نمی‌شد. گوشه پیرهن دلم میخه نگاه عادل شده بود و حسابی قول بکن شده بود. شبا تا صبح روی پرده پلکم تصویر نگاهش رو میدیدم و تو دلم باهاش حرف میزدم. اون روزایی که دیگه خبری از مدرسه و درس و کتاب نبود، تنها دلخوشی من وقتایی بود که داداش مستعجب وقت نمیکرد خامه ها رو ببره و بیاره و ننه منو میفرستاد پیش. چادر مینداختم سرم و وسط کوچه قایمکی گونه‌هامو نیشگون میگرفتم تا به قول ننه رنگ بندازه و دل ببرم از پسر همسایه اجنبی. طلعت هرچی میخواست بگه مهم نبود. من دل و دینم و باخته بودم به نگاه آبی رنگ عادل. اونم دلش به من بود که هر وقت پا میذاشتم تو کوچه سر و کلش پیدا میشد و سایه به سایه دنبالم میومد. طلعت هرس میخورد که اگه کسی بفهمه واسه منی که یه دخترم بد میشه نه عادل. اما من گوشم به این حرفا بدهکار نبود. انگار که ناخودآگاه و بی هیچ حرفی قول و قرار میذاشتیم تو کوچه باریکه ننه گلباجی. با ترس و دلهره میپیچیدیم تو کوچه و عادلم دنبالم میومد. و تا نگام به چشماش میافتاد قلبم آتیش میگرفت و گونه‌هام گل مینداخت. گلی، میدونم مادرت نمیخوادم، ولی من خیلی میخوامت. با تمام سرکشی و زبون درازیم لال میشدم در مقابلش. منو من کردم.
اگه منو میخوای باید بیای. خوب یادمه که حتی نتونستم جمله‌مو کامل کنم و سایه بلند مردی که افتاد تو کوچه زبونم از کار افتاد. منصور پسر خاندای آقا بدترین و نامناسب ترین آدمی بود که میتونست منو رخ به رخ پسر همسایه اجنبی ببینه. جوری دستاشو مشت کرده و سینه سپر کرده بود که روح از تنم جدا شد. و عادل بی خبر از تعجب بی جای منصور و دخترمش نگاش کرد و لبخند زد. آقا منصور، گلی میخواست. با مشت بیرحم منصور که حواله دهن عادل شد، جیغ خفه‌ای کشیدم و ترسیده دستمو جلوی دهنم گرفتم. بچه قرتی، اینو زدم تا بدونی نمیشه همینجوری الکی با ناموس مردم بازی کنی. عادل گیج و گنگ نگاش میکرد و من با نفرت. میخوام بیام خواستگاریش. بیچاره عادل که خیال میکرد درد منصور قرار مدار یواشکی گذاشتن با دخترمش تو کوچه پس کوچه هاست و با شنیدن این حرف آروم میگیره. منصور گره ابروهاشو کورتر کرد. تو گوه میخوری حرومی، مگه شهر هرته؟ من اینجا علف هرزم. اون روز اگه طلعت سر موقع نرسیده بود و منصور از عادل جدا نمی‌کرد، قطع به یقین اونجا خونشو میریخت. منصور بازومو تو جنگش گرفت و کشون سمت خونه. گلی، پس فردا ننمو میفرستم یه نشون بیاره بندازه دستت. نبینم کسی نبیاره که پته این کاراتو میریزم کف دست عمه. با حس سنگینی نگاه کسی چشم از روی برگه‌هایی تو دستم گرفتم. نخوابیدی اصلاً؟ ما تو مبهوت سر تکون دادم. جواد با سر به پنجره اتاق اشاره کرد. هوا روشن شده. خسته نیستی مگه؟ نکنه نگران همایونی؟ حتم دارم الان کل تهرون رو ریخته به هم. نفس عمیقی کشیدم تا بغض تو گلوم دست برداره از سرم. دلم پیش مامان گلبانو مونده. نکنه بفهمن کمکم کرده. خندید. اون زرنگتر از این حرفاست. مگه کسی فهمید که اون به من کمک کرده؟ بین که نگاش کنم با لب و لوچه آویزون برگه ها رو برگردوندم تو بخشه. اونا چیه تهمینه؟ نرسیده نشستی پای دفتر کتاب؟ چونم لرزید. دست نوشته های مامان گلبانوه. لحظه آخر سپردشون بهم. یه تای ابروشو بالا داد. پس بگو اصرارش واسه دختردار شدم واسه چی بود؟ یه همجنس نیاز داشت تا گنجشو بسپره بهش. بی توجه به طعنه ته کلام جواد خزیدم تو رخت خوابم و پتو رو تا خرخره کشیدم بالا. تصمیمت چیه؟ میخوای چی کار کنی تهمینه؟ قطعا فرار نکردی بیای اینجا تو غربت بچپی تو رخت خواب و یه بند از نوشته های مادر رو بخونی. نمیدونم. هنوزم باورم نمیشه همچین کاری کردم جواد. سر تأسفی تکون داد. باورت بشه یا نشه کاریه که کردی تهمین خانم. نمیشه اینجوری بشین دست رو دست بذاری تا عمرت بگذره. اینجا هم من کار میکنم هم مهری. تو هم باید یه فکری بکنی. حس سربار بودم بیشتر از قبل افتاد به جونم. بیکار نمیشینم جواد. خیال تخت. چشماشو تو کاسه چرخوند و کنارم نشست. دختر، درد من پول و پله نیست که. نمیخوام بیکار بشینی هی فکر و خیالای بیخودی بکنی. مشغول که بشی ذهنت دست میکشه از فکر و خیال. بغض کردم. من اشتباه کردم جواد. لبخند ملیحی زد. چیزی که خیلی کم ازش دیده بودم. نه، اشتباهو مادر کرد که همون شبی که بهش گفتم تهمینه رو بردار تا با هم بریم قبول نکرد. اگه همون شب با من اومده بودین این بلاها سرتون نمیومد. حالا هم این حرفا دیگه فقط نمک رو زخمه. خودتو جمع و جور کن. میخوام به مهری ثابت کنی عین دخترای اون خونه نیستی و خونه مادرمون تو رگاته. جواد وقتی از مهری حرف میزد چشماش برق عجیبی میزد. برقی که هیچ وقت تو نگاه هیچ مردی ندیده بودم و کمی حس حسادتم و قلقلک میداد. آفتاب که قد کشید تا وسط اتاق جفتشون شال و گلا کردن. جواد همون جور که دکمه های کتشو میبست زد. تهمینه، ما داریم میریم. بساط صبونه مهیاست تا عصر برمیگردیم. در خونه که به هم کوبیده شد فهمیدم حتی منتظر نشدن جوابی بدم و رفتن. من حتی نمیدونستم کارشون چیه و کجا رفتن. حس دلتنگی و غربت لحظه به لحظه بیشتر به قلب و روحم چنبره میزد و قطعا اگه راه برگشتی بود همون روز اول وقتی تا تاریکی هوا تو خونه جواد تنها بودم راهمو میگرفتم و برمیگشتم. با صدای اذان ظهر به زور از رخت خواب دل کندم و با یه لقمه نون پنیر سر و ته صبونه و ناهارمو هم آوردم. دلم پی نوشته های مادرم بود. پی گذشته دوری که هیچ جوره تو کتم نمیرفت گذشته مادرم باشه. پی عمه طلعتی که رازدار مادرم بوده و هیچ رقم بریخت و قیافش نمی اومد. انگار با خوندن دست نوشته های مادرم روی جدیدی از آدمای اطراف واسم نمایان می شد. نزدیکی های غروب بود که با صدای زنگ تلفن روی تاقچه از پیله تنهاییم بیرون اومدم. صدای نکره و رو مخ تلفن سبز رنگی که خیال قطع شدن نداشت. قلبم پا به پاش میکوبید و ذهنم به تلخی میزد. با خودم خیال کردم که شاید جواد باشه و اتفاقی واسش افتاده که حاضر نیست گوشی رو بی جواب زمین بذاره.
به هر سختی و جون کندنی بود به ترس رخنه کرده تو فکرم غلبه کردم و گوشی را برداشتم. گوشی تلفن اونقدری به دستم سنگینی میکرد که به اجبار دو دستی گرفتمش و نفس زدم تا صدایی از اون ور خط به گوشم برسه. جواد مادر، درست گرفتمت. صدای مادرم بود که از میون خشخش گوشی به گوشم میخورد. لب به دندون گرفتم. مامان گلبانو، منم. الهی مادر بمیره واسط. خوبی؟ راحت رسیدی؟ بغضی که با شنیدن صداش سرباز کرده بود اجازه نمیداد حرفی بزنم. تهمینه جان مادر، من خونه نیستم. از تلفن خونه یکی از آشناها گرفتمتون. نمیتونم زیاد حرف بزنم. فقط خواستم خیالم تخت بشه که رسیدی. حق کردم. من خوبم. نگران تو هم که مبادا بهت شک کنن. سکوت کرد و قلب من با این سکوتش تندتر از قبل شروع کرد به زدن. نترس مادر. به لطف چرت و پرتای اختر هیچ کس شکش به من نمیره. اون قضیر گوش همایون نادون خوندن که باورش شده زیر سرت بلند شده. نفس عمیق کشیدم و از حرص چشمم رو هم فشار دادم. صدام از بغض لرزید. حالش چطوره؟ میخواستی چطور باشه؟ نامتو گرفته تو دستش و خونه به خونه میگرده. طلعت عین شیر زخمی شده. نفس عمیقی کشیدم. آقا مجلی چی؟ سر وقت تو که نیومدن. مکث کوتاهی کرد. انگار که سعی داشت چیزی رو ازم مخفی کنه. نه، هیچ کس باورش نمیشه من کمکت کرده باشم. تهمینه جان مادر، به جواد و زنش اعتماد کن. تو میدونستی جواد زن گرفته؟ خندید. آره، مهری همون چیزیه که من یه عمر دلم میخواست باشم. بهشون اعتماد کن. بلدن چجوری کمکت کنن. با صدای چرخیدن کلید تو قفل در حیاط و بوق ممتد تلفن گوشی رو به سینم چسبوندم. با کی حرف میزنی؟ سادگی نکنی با آشنا زنگ بزنی یا؟ جواد دوش مهری توی راه رو وایساده بود و نگاه میکرد. از اینکه جلوی چشم مهری این ریختی با هم حرف میزد و اینقدر منو بی عقل و سبک سر میدید لجم گرفت. گوشی تلفن رو با هر سر جاش کوبیدم. مادرم زنگ زده بود. گره ابروهاش باز شد و لبخند زد. از خونه عفت خانوم. همونجور که نگاه سردم به کت و دامن خوش فرم تو تن مهری بود شونه‌ای بالا انداختم. نگفت از کجا. فقط گفت خونه نیستم. معلومه که خونه نیست. نگفت چه خبر شده. همایون، عمه. سرد نگاش کردم. نگفت. نگاش که رنگ تعجب گرفت. چشم ازش گرفتم و چپیدم تو مسترای ته حیاط. دلم نمیخواست سفره حقیر زندگیمو جلوی چشم زن پرمدعاش باز کنم. زنی که انگار یه چارپایه بلند بالا گذاشته بود زیر پاشو چنان از اون بالا به هم نگاه میکرد و پشت چشم واسم نازک میکرد که انگار من زنی بی دست و پا و به درد نخورم که از سر بدبختی و ناچاری واسه خودم هوا آوردم و آخر سر مجبور شدم زندگیمو ول کنم و خراب بشم رو سر زندگی اونا. اون شب وقتی جواد جوجه ها رو سیخ زد تا واسه شام کباب درست کنه، مهری گوشه نشیمن نشسته بود و دائم سرش توی مشت کاغذ پاره بود. همونجور که چند وجب اون طرفترش نشسته بودم و زانوهامو بغل گرفته بودم، زیر چشمی نگاش کردم. جای خانم جون حسابی خالی بود تا ببینه بچه یه پسر عزیز دردونش چه غلام حلقه به گوشی شده واسه دختر مردم. نامه فدایت شبم سرشار از اشک و آهم واسش گذاشتی یا نه؟ یه تای ابرومو دادم بالا و نگاش کردم. همونجور که سرش تو کاغذ پاره ها بود، صورتش رو خم کرده بود و از زیر عینکی گرد و ظریفش نگاه میکرد. جوابی که ندادم پوزخند زد. بهت میاد یه غزل بلند بالا واسه خداحافظی با یار با وفا سروده باشی. از حرص دندونامو رو هم فشار دادم. موقع گفتن لفظ یار با وفات چنان پوزخندش عمق میگرفت که قلبم آتیش میزد. کیف میکنی از تحقیر کردن من؟ آره؟ دلت خنک میشه؟ از لحن تند و گزندم یکی خورد و خودشو کمی جمع جور کرد. ولی همچنان اون اعتماد به نفس کذایی تو نگاهش بود. من تحقیرت میکنم. تو خودتو تحقیر کردی دختر. هیچ کسی قدرتشو نداره اون بلایی که تو سر خودت آوردی سرت بیاره. چه برسه به من؟ بغض گلومو فشار میداد. ولی خودمو نباختم. من مجبور بودم. الانم پشیمون نیستم. قاقا خندید و دسته از موهاشو به یه حالت خاصی پرت کرد پشت سرش. کی تیزی بیخ گلوت گذاشت که سر خودت هوا بیاری تهمینه؟ هان؟ کی؟ حقارت از این بالاتر که الانم از این حماقتت پشیمون نیستی؟ چونم از بغض لرزید و نتونستم حرفی بزنم. یعنی اصلا حرفی واسه زدن نداشتم. مهری یه جوری رک و محکم حرف میزد که زبونم عاجز بود از جواب دادم بهش. راست میگفت دیگه. آخه کی تیزی گذاشته بود بیخ این کلوی لعنتیم که اینجوری خودمو نابود کنم؟ کی جز احساسم به همایون؟ یه روزی احساس عشق و بدبختی چنان چنبره زده بود دور عقلم که نتونستم عاقلانه فکر کنم و تصمیم بگیرم. درسته مهری زبونش تلخ بود،
اما داشت حقیقت رو میگفت. من خودم در حق خودم ظلم کردم. یه جوری همایون رو قبول داشتم که انگار خدای رو زمین بود و من حاضر بودم واسه نگه داشتنش هر حقارتی رو تحمل کنم. و اون درست تو روزایی که من غرق گندابی بودم که خودم ساخته بودم، روی واقعیش رو نشونم داد و بهم ثابت کرد ارزش هیچ کدوم از این کارا رو نداشته. جواد با 5 تا سیخ جوجه برگشت تو اتاق و یه دستی سفره رو پهن کرد. بفرمایید خانوما. کباب درست کردم، باقلوا. بذاری گوشه دهنت، آب میشه میره پایین. زیر چشمی مهری رو تحت نظر گرفتم تا ببینم عکس العملش چیه. بدون اینکه تکونی به خودش بده لبخند ملیحی زد. دست درد نکنه عزیزم. راستی مشایخی گفت امسال هم همینجا بمون تا سال دیگه یه کاریش میکنی. جواد لقمه‌ای درست کرد و دستش داد. مهری خانم، قرارمون چی بود؟ تو خونه کار تعطیل. نگاهم به لقمه‌ای تو دست مهری بود که جواد صدام زد. آبجی بیا دیگه، سرد شد. زورکی لبخند زدم تا جواد حسادت لونه کرده کنج نگاهمو حس نکنه. اون شب فهمیدم جواد تو کارگاه نخریسی کار میکنه و مهری هم معلم یه مدرسه دخترون است. دائم اون حرف مادرم تو سرم تاب میخورد که مهری همون چیزیه که من یه اون میخواستم باشم و نشد. روش حساس شده بودم و بی دلیل بهش حسادت میکردم. مهری 5 سالی از من بزرگتر بود. با اینکه قیافش کاملا معمولی بود و گاهی حتی حس میکردم دماغش تو ذوق میزنه، ولی اعتماد به نفسش باعث میشد دلم بخواد بیشتر نگاش کنم. آخر شب بعد از اینکه من ظرفای شامو شستم، مهری به خودش زحمت داد و 3 تا استکان چای ریخت. جواد دسته پول جلوش گذاشته بود و حساب کتاب میکرد. مهری کنارش نشست و استکان چای کم رنگی دستش داد. باز کم میاد. نگو که این ترم هم میخوای بندازی پشت گوش. جواد اخماشو در هم کرد. پشت گوش چیه مهری جان؟ تو خودت اینجا رو ببین. 5 تومنش هم که میره پای کرایه خونه و قبض آب و برق. میمونه این 10 تومن که خرج خورد و خوراکمونه. چیزی واسه دانشگاه نمیمونه اصلا. مهری اخماشو در هم کرد. چرا بی خود لج میکنی جواد؟ چرا نمیذاری من کمکت کنم؟ بابا اصلا بهت قرض میدم. درست که تموم شد یه کار درست درمون گیر آوردی بهم پس بده. گیج و گل نگاهم بینشون رد و بدل میشد. جواد عصبی دفتر دستکشو تا کرد و رو زمین گذاشت. تو که نصف بیشتر حقوقت میره واسه خرج دوا درمون و دستمزد پرستار مادرت. اون چندرغازم نگهدار واسه روز مبادا. مهری، میدونی خوش ندارم زنم خرجمو بده. بازم هی اصرار میکنی. مهری استکان چایشو تو نلبکی کوبید و هرسی از جاش بلند شد. جون تو جونت کنن، خونه آقا منصور تو رگاته. وقتی به حالت قهر از اتاق رفت از تعجب دهنم باز مونده بود. جواد تا نگاهش بهم افتاد خجل خندید. مهریه دیگه، زود به تیرج قباشور میخوره. با همون حال متعجب گفتم آقا را از کجا میشناسه؟ لبخندش گش اومد. ماجراش طولانیه، باید سر فرصت واسه تعریف کنم. خب تهمینه جان، برنامه چیه واسه آینده؟ دست باچه خودمو جمع جور کردم. یه کار درست درمون پیدا کنم و برم دانشگاه. داداش میشه انتقالی بگیرم از تهرون؟ سر تأسفی تکون داد. متاسفانه امکانش نیست. یعنی نه که نباشه ها، اما اگه بخوای انتقالی به اهواز بگیری همایون 3 سوته میفهمه کجایی. غم عالم هوا شد دور دلم. یعنی چی؟ یعنی هرچی زحمت کشیده بودم به باد رفت؟ زورکی لبخندی زد. 2 سال خوندی بس دیگه. یعنی قد این 2 سال طبیب نمیشی؟ کلافه نگاش کردم. داداش الان وقت شوخیه. من این همه بدنامی و بدبختی رو به جون نخریدم که آخرش هم دست از درس و دانشگاه بکشم. جواد نفس عمیقی کشید و ته استکان چایش رو هورد کشید. واسط پرسجو میکنم، ولی اول باید دنبال یه کار باشیم. روم سیاهه. میبینی که دستم تنگه، وگرنه نمیذاشتم بری سر کار. سرمو پایین انداختم. این چه حرفیه؟ دستتم تنگ نبود من میرفتم سر کار. ایشالله یکم که پول پس انداز کنم یه خونه میگیرم که مزاحم شما نشم. خوبیت نداره اومدم وسط زندگی نوپای تازه عروس اومد. خنده با نمکی کرد. ما 4 سال ازدواج کردیم. همچین تازه هم نیستیم. دهنم از تعجب واموند و روم نشد ازش بپرسم پس بچه هاتون کجا؟ خب دیگه من فردا میرم سراغ دوست و آشناهام ببینم یه کار خوب واسط گیر میارم یا نه. ذهنم هنوز درگیر بچه هاشون بود. درگیر این که نکنه جوادم مشکل داره و بچهش نشده. بی حال و کرخ سر تکون دادم. جواد استکانا رو جمع کرد و رفت تا بخوابه. رخت خوابمو پهن کردم گوشه ی اتاق. صدای منت کشیای جواد از اتاق بغلی می اومد. ناخودآگاه دلتنگ همایون شدم. دلتنگ ناز و نوازشاش. ولی بی هوا حرف مادرم تو سرم تکرار شد. نامتو گرفته دستش و خونه به خونه دنبالت میگرده. چشمامو رو هم گذاشتم تا یادم بیاد چیا واسش نوشتم. اینطور نوشته بودم. حالا که دارم این دست نوشته رو واسط می نویسم
4 ساعت از آخرین بوست به پیشونیم گذشته. بوسه‌ای که گمان می‌کنم آخرین سهم من از این زندگی باشه. دروغ نگفته باشم، دلم خیلی وقته که دیگه باهات صاف نیست. شاید از اون روزی که فهمیدم با جنس خرابترین زن اون خونه هم پیاده شدی واسه آواره کردن یه زن بیگناه. یا شاید خیلی پیشتر از اون جرقه این احساس خورده بود. درست روزی که از نقشه شوم مادرت گفتم و تو حتی ذره‌ای که نخوردی. من به هوای تومنی 2000 فرق تو با مردای اون خونه تمام این خفت و خاریه رو به تن خریدم. اما دریغ که اشتباه می‌کردم. میرم تا به دور از فضای مسموم اون خونه نفس بکشم. با یادآوری نوشته‌هام قلبم به تپش افتاد. کجای حرفام بد و بیراه بود که شک خیانت لونه کرده بود تو ذهن همایون. دلم بیشتر از قبل ازش گرفت. این حق منی که همه چیزمو فدای عشق به اون کرده بودم نبود که اینقدر بیرحمانه بهم شک کنه و انگ خیانت بهم ببنده. نفهمیدم که چشمام تر شد و پناه بردم به دست نوشته‌های مادرم. تنها دلخوشی اون روزام نوشته‌های قدیمی مادرم بود که بر اثر گذشت زمان کهنه و رنگ رو رفته شده بودن. ولی این هیچی از احساس قوی عشقش به عادل کم نمی‌کرد. دوباره شروع کردم به خوندن که اینطور نوشته بود: یه روز از روزی که منصور منو تو کوچه باریکه ننه گلباجی دیده میگذره. تمام روز گذشته دلم آشوب بود. من اصلا دختر ترسو و بازدلی نیستم، ولی منصور میدونست کجا و چجوری دست رو نقطه ضعفم بذاره تا وا بدم و دم نزنم. طلعت از ترس گریه میکرد و من مات و مبهوت بیخدار قالی نشسته بودم. دختر، حالا میخوای چه غلطی بکنی؟ هیچ میدونی اگه عمه بفهمه آتیشت میزنه؟ چقدر گفتم سنگین رنگین بشین کنج خونه تا خواستگار بیاد واسط. حرصی قلاب قالی بافی رو پرت کردم کنار دار. طلعت، میشه این قدر نمک رو زخمم نپاشی؟ کف دستمو بو نکرده بودم که. چشمای ریزشو گشاد کرد. کف دستتو بو نکرده بودی؟ تو نمیدونستی خانداداشم خاطر تو میخواد؟ چقدر گفتم ول کن این پسر اجنبی رو، به خرجت نرفت که نرفت. بمیرم واسش. دیشب خواب به چشمش نیومد. همش میترسیدم نکنه بلایی سرش بیاد. چپ چپ نگاش کردم. به من چه که داداشت خاطرمو میخواد؟ مگه من بهش گفتم؟ مهم منم که دلم جای دیگه گیر کرده. طلعت پشت چشمی برام نازک کرد. خوبه همچین تاقچه بالا میذاره انگار از درباریون رضا شاه اومدن خواستگاریش. والا خانم جون منم همچین دلش رضا نمیده به این وسط و فقط واسه دل خانداداشم کوتاه اومده. با صدای زنگ در حیاط چشم از طلعت گرفتم. مادرم چادر گلدارشو از رو بند کشید و سرش کرد. گردن کشیدم تا ببینم کی تو دالون حیاط وایساده و مادرم داره باهاش خوشو بش میکنه. آسیا خانم در حالی که زورکی چادر رنگیشو رو سرش نگه داشته بود روبروی مادرم وایساده بود. ننه گلباجی که روی ایوون نشسته بود از ذوق دیدن آسیا خانم از جاش بلند شد و دلا پاتون کرد سمتش. قلبم تو سینه بیقراری میکرد. طولی نکشید که آسیا رفت و مادرم و ننه برگشتن تو خونه. بی توجه به حضور طلعت از اتاق دار قالی زدم بیرون. چی میگی ننه؟ یارو اجنبیه، دین و ایمون نداره. دختر دست گلمو بدم بهش بگم چند منه؟ پشت پرده مطبخ قایم شدم تا مادرم متوجه حضورم نشه. ننه پیچ و تابی به گردنش داد. ننه، این حرفا رو نزن، خوبیت نداره. به خدا که خدا هم قهرش میگیره. اونا هم بنده خدا. گناه که نکردن تو بلاد کف دنیا اومدن. ببین زن بیچاره واسه خاطر دل پسره چه چادری سر کرده بود. بعدش هم من حتم دارم این گلبانوام دلش به یه پسر آسی است. مادرم رو ترش کرد و برگشت سمت مطبخ. بچه‌اش دوخ بهم. بدون اینکه خودمو ببازم پرده رو انداختم و 2 استکان چای ریختم و رفتم کنارشون. ننه گلباجی قربون صدقه قد و بالا میرفت و مادرم چپ چپ نگام میکرد. شب که آقام با مصیب از حجره اومد مادرم کنارش نشست و واو ماجرا رو واسش تعریف کرد. اون شب ننه گلباجی خونش نرفت تا بتونه رگ خواب آقامو تو دستش بگیره و راضیش کنه به این وسط. وقتی پشت در گوش وایساده بودم همش منتظر بودم که آقام با شنیدن خبر خواستگاری آسیا خانوم از کوره در بره و حرف پشتمو به پشت ببنده. ولی خیلی آروم خندید. این دخترم بزرگ شد. هی پسر، میمونی تو فقط که 4 صباح دیگه واسه تو هم یه زن میگیرم و از شر 4 تاتون راحت میشم. این که آقام به وسط من و عادل راضی بود چیز عجیبی بود. ولی اون لحظه اونقدر خوشحال بودم که به این چیزا فکر نکنم. اون شب مادرم میونه حرفاش اسم از منصور می آورد. ولی آقام نشنیده میگرفت. ننه گلباجی خیلی زود خبر جواب خواستگاری رو به گوش آسیا خانم رسوند و زودتر از اون که فکرشو بکنی خبرش تو کل محل پیچید و به گوش منصور رسید. یادم آفتاب نزده بود که منصور با اخمای در هم مهمون خونمون شد تا به خیال خودش کاس و کوزه این وسط رو به هم بزنه. آقام که دل خوشی از خانواده خاندای آقا نداشت اخماشو در هم کرد.
چی شده منصور خان؟ سر آوردی اول صبحی؟ قلبم اونقدر اون روز محکم به دیواره سینم میکوبید که میگفتم هر آن ممکنه از جا کنده بشه. حاجی، گلی به جمالت، هاشا به غیرتت. میخوای دختر بدی به اجنبی جماعت؟ به جهنم، ولی کلاتو بنداز بالاتر که همین پسر قرتی ناموستو تو گوشه پس گوشه ها گیر میندازه. از ترس چشمامو رو هم گذاشتم و نفسمو تو سینه حبس کردم. حتم داشتم آقام آتیشم میزنه. با داد آقام چشم باز کردم. یقه پیراهن منصور رو تو چنگش گرفته بود و تکونش میداد. حقت همینجا دل و رودتو سفره کنم تا یاد بگیری دهن گشادتو هر جایی باز نکنی. بزن به چاک، نمیخوام ببینمت. اون روز وقتی آقام در مقابل منصور پشتی منو گرفت، در حالی که از تعجب 2 تا شاخ روی سرم سبز شده بود، ته دلم قنداب میشد که قرار زن عادل بشم. مستعجل با شنیدن حرفای منصور به خونم تشنه بود و من فقط خدا رو شکر می‌کردم که گودرز زن گرفته و رفته از این خونه که اگه بود هیچ رقم با توپ و تشر آقام آروم نمی‌شد و قطع به یقین یه بلایی سرم می‌آورد. کل روز مادرم اخماش در هم بود و فقط من و ننه گلباجی بودیم که با دممون گردو میشکستیم. عصر همون روز عادل و مادرش با یه سبد گل مصنوعی و یه جعبه شیرینی اومدن خونمون. حتی وقت نکرده بودم رخت نو تن کنم و یکم به خودم برسم. آسیا خانم سعی میکرد چادرش رو صف بگیره و من میدیدم نگاهش رو که هر از گاهی میخه نگاه آقام میشد. عادل انگشتر طلای زردی و نگین عنابی رنگ با سنشونم گرفته بود و ننه ذوق زده جعبه شیرینی رو باز کرد تا قائل ختم به خیر بشه. یادم تمام مدت مادرم یه گوشه نشسته بود و با اخمایی در هم پوست لبش رو به دندون گرفته بود و هرس میخورد. آسیا خانم با دست خودش انگشتر نشون رو دستم کرد و آقام دستور داد چند ماه دیگه سور و سات عروسی رو بپا کنیم. شاید اون روزا بهترین روزای زندگیم بود. روزایی که قلبم پر بود از عشق عادل و انگشتر نشونش که تو دستم برق میزد. چشمم که از هجوم اشک سوخت، نگاهم از روی دست نوشته های مادرم گرفتم. هوا گرگ و میش بود و دل من بیشتر از هر وقت دیگه‌ای بهونه مامان گلبانو رو میگرفت. برگه سرزنگو تا زدم و برگردوندم تو بغچه. یه بسته کوچیک پارچه‌ای ته بغچه بود که 3-4 تا گره رو هم داشت. برش داشتم و با دقت دونه بدونه گره‌هاشو باز کردم. انگشتر طلایی سردرنگ با نگین عنابی. چه بلایی میتونه سر عادل اومده باشه که حتی انگشتر نشونش هم هنوز دست مادرم بود. سرم رو بالش گذاشتم و فکرم پر کشید سمت زندگی مادرم و آقام. من تو سالهای اخیر اونقدری سردی بینشون دیده بودم که حتی فکرشم نمی کردم آقام اونقدر خاطرخواه مادرم بوده باشه. اون روز جواد وقتی با مهری از خونه میزد بیرون بهم قول داد شب نشده یه کار درست درمون واسم جفت و جور کنه. این کار که تنهایی زده بود به سرم. پا شدم و کل خونه رو تمیز کردم و تک تک کابینت‌های قدیمی و زنگ زده‌شون رو گشتم تا بتونم یه چیزی واسه نهار سرهم کنم. جز 2 تا پیمونه برنج و یه مقدار عدس هیچی تو خونه نبود. و بالاجبار یه دم پختک بار گذاشتم تا سر فرصت برم و با پس‌انداز کمم یه ذره خرید واسه خونه کنم. اون روز هر چی گوش به زنگ تلفن نشستم تا خبری از مادرم بشه نشد که نشد. جواد تاکید کرده بود مبادا دلتنگی بزنه به سرم و عقلمو از دست بدم و زنگ بزنم به خونه و واسه مادرم درد سر بشم. تا غروب تک و تنها تو خونه نشستم تا سر و کله جواد و زنش پیدا بشه. اونقدر به در و دیوار سر زده بودم که اسم می‌کردم میخوان دهن باز کنن و منو بپلن. هوا هنوز تاریک نشده بود که برگشتن. چند تا پاکت خرید دست جواد بود و تو دست مهریم چند تا پرونده. کمکشون وسیله‌ها رو آوردم تو تا کمتر احساس سرباری و مزاحمت بهم دست بده. مهری چینی به دماغش داد. غذا پختین؟ چه بویی میاد؟ متعجب نگاش کردم. اونقدر تو این خونه پخت و پز درست درمونی نشده بود که مهری ذوق بوی یه دم پخت عدس ساده رو میکرد. سفره رو پهن کردم و 3 تایی دورش نشستیم. کم بود ولی بهتر از هیچی بود. جفتشون یه جوری با اشتیاق غذا میخوردن و حرف میزدن که انگار کباب و پلو زعفرونی تو سفره‌شونه. داداش واسه من کاری پیدا نشد. جواد عمیق نگام کرد. راستش نه. اینجا کار واسه زن سخت گیر میاد. مخصوصا که مدرکتم نگرفتی هنوز. ولی خب یکی از کارگرای بخش ما دست شکسته. سرکارگرمون دنبال جایگزین واسشه. اما کارش زیاده. سخت واسه زن جماعت. قبل اینکه من چیزی بگم مهری پرید وسط. مگه اون بدبختی که دست شکسته زن نبود؟ والا تخمینه که خونش از بقیه رنگین تر نیست. عادت میکنه به کار کردن. نگاهم به لیوان آب تو دستش بود که هرسی سر کشید و تو سفره کوبید. زورکی لبخند زدم. مهری راست میگه داداش. منم عادت میکنم. جواد ناچار سکوت کرد و من تموم شب
فکرم درگیر این بود که چقدر سربار زندگی مهری شدم که واسه باز کردنم از سر زندگیشون اینقدر تقلا میکنه. نصف شب وقتی گیج خواب بودم با صدای خشخش چیزی از خواب پریدم. صدا از مطبخ میومد. ترسیده از رخت خواب دل کندم و راه افتادم سمت صدا. صورت رنگ پریده مهری تو نور کمجون چراغ مطبخ پیدا بود. چیزی شده؟ چرا بیدار شدی این وقت شب؟ میین که نگام کنه لیوانشو پر جوشونده کرد. عادت شدم. حالم زیاد خوش نیست. لبخند زدم و گفتم برو بخواب، من واسط میارمش. مهری که رفت یه تیکه نبات انداختم تو لیوانو بردم واسش. کنار رخت خوابم نشسته بود و تو خودش پیش میخورد. درست همون لحظه‌ای که لیوان جوشونده رو میدادم دستش، ذهنم پر کشید و یه تاریخ ماهانه خودم. 2 هفته عقب افتاده بود. بند دلم پاره شد و لیوان جوشونده از دستم افتاد. مهری شوکه نگام کرد و من بهت زده کف زمین نشستم. چته دختر؟ چرا همچین میکنی؟ چونم از بغض لرزید و نتونستم جوابشو بدم. ترسید خودشو به هم نزدیکتر کرد. تأمینه؟ خوبی؟ لب دندون گرفتم که مبادا حرفی از دهنم بپره بیرون. ولی مهری زرنگ‌تر از اونی بود که نفهمه یه دردی بی هوا نشسته تو دلم. حرف بزن دختر. نگاه نکن زبونم تنده. الان منم عضوی از خانواده‌ام. دستم رو شکمم گذاشتم و بغضم سر وا کرد و میونه حقیقی گریه هم نالیدم. 2 هفته عقب انداختم. طول کشید تا بفهمه معنی حرفم چیه و رنگ رخش پریده تر بشه از اقبال بلندم. چی میگی دختر؟ مطمئنی؟ چرا الان یادت افتاده آخه؟ ای وای حکمت خدا رو قربون. این چه پیشونی نوشتیه که واسه تو نوشته آخه؟ بهزده نگاهمو دوختم به فرش زیر پام که تکه های نبات روش برق میزد. میخوای چی کار کنی الان؟ برمیگردی؟ چی کار میکردم؟ برمیگشتم. کجا؟ کنار آدمی که انگ خیانت بسته بود بهم. خدایا با من و زندگیم بازیت گرفته. اگه همین بچه رو 2 سال پیش بهم میدادی چی از عرش کبریات کم میشد؟ جز این بود که کمتر بلا سر من و زندگی میومد. انگار این اتفاق زیادی واسم سنگین بود که عقلم من به پاش از دست داده بودم و رسما داشتم کف میگفتم و خدا رو بازخواست میکردم. تو جای من بودی چی کار میکردی مهری؟ چند لحظه ای مات و مبهوت نگام کرد. من راستش من اگه جای تو بودم همون سال اول از اون زندگی میزدم بیرون. یعنی اگه جواد واسه خاطر بچه بهم میگفت والا چشمت ابرو، از زندگیش میزدم بیرون. اما خب اگه حماقت میکردم و تا اینجا پیش میومدم بر نمیگشتم تو اون خونه تأمینه. زور زدم تو مردمک قهوه‌ای رنگ چشماش. کمی مکث کرد و دوباره ادامه داد. به نظر من یه سری اتفاقا با وجود اینکه خیلی تلخن اما به نفع آدمان. این همین جوشونده زهر ماری که تلخیش میشینه به کام آدم، اما درد و تسکین میده. من میگم بچه دار نشدن تو حسنش این بود که زود اطرافیان تو شناختی. مثلا همون همایونی که نه تنها تو که حتی گلبانو هم قبولش داشت. آخه یه مرد باشه این کارا رو نمیکنه تأمینه. همایون نشون داد لیاقت بودن کنار تو رو نداره. من اگه جات بودم بر نمیگشتم. این بچه اگه تو اون خونه بزرگ بشه تهش میشه یکی عین تو یا همایون. حیف نیست؟ بذار عین جواد قد بکشه. مهری راست میگفت. من اگه تموم این خفت و خاریا رو به جون میخریدم و برمیگشتم به اون خونه، تهش این بچه میشد یکی عین من یا همایون. کسی که به خیال خودش تحصیل کرده است و سری تو سرا در آورده و میتونه روی پای خودش وایسه و تصمیم درست بگیره. ولی یه روز به خودش میاد و میبینه که کل زندگیش رو سرانگشت خانم جون میچرخیده و تمام اون اختیاری که خیال میکرده داشته جبر مخفی حاکم بر آدمای اون حیاته. اما من هنوزم خاطرخواه همایون بودم. دل که این حرفا سرش نمیشه آخه. عقل هر چقدرم میخواد گلو جر بده و یقه پاره کنه که آهای فلونی اون راهی که داری میری اشتباه محضه، ولی دل چشمش کوره و گوشش گر. با تموم بیمهریاش دلم میخواست الان کنارم بود و شیرینی وجود بچه رو با هم مزه میکردیم. دلم حتی واسه اون اتاقه که بالا خونه عمم تنگ شده بود. دلم میخواست سمه بشقاب شیرینی ببره واسه اهل حیات و آب بریزه رو آتیش عقده های قدیمی. دلم مادرمو میخواست که از شنیدن این خبر چشماش تر بشه و بخنده. من اون شب بین دوراهی عقل و دل جون کندم تا سحر. مهدی تمام مدت زیر گوشم میخوند که برگشتم به اون خونه ته حماقته و من به این فکر میکردم که اگه این بچه 2 سال زودتر اومده بود من الان کجا بودم. صبح که جواد واسه ناشتایی بیدار شد من و مهری هنوز بیدار بودیم. وا شما 2 تا چرا بیدارین؟ نگو که تمام شب سفره دلتون رو واسه هم وا کردین. مهری سرک خندید و دستشو گرفت و از اتاق بیرون برد. پاهامو تو شکمم جمع کردم و چشمامو رو هم گذاشتم.
چطور میتونستم تنهایی بزرگش کنم؟ 4 صباح دیگه که شکمم بالا اومد حتی نمیتونستم خرجمو در بیارم. بچه بودم و سن و سال درست درمونی نداشتم که بتونم بار این مشکل رو به تنهایی به دوش بکشم. شاید اگر مهری نبود همون شب بار سفر میبستم و برمیگشتم به اون خونه. از پس پرده نازک پنجره دیدم که جواد با شونه‌های آویزون از خونه بیرون رفت. درست این آقام وقتی که غمگین و دل مرده میشد. یالا دختر، پاشو رخت و لباس تنت کن که بریم بیرون. جوادو فرستادم تنهایی بره. خودم هم زنگ میزنم به مدرسه، میگم امروز نمیتونم بیام، باید بریم پیش طبیب. به خیال و کرخ پیراهن زرشکی بلندی تنم کردم و مری همونجور که با مخاطب اون طرف تلفن چونه میزد 2 لقمه نون پنیر پیچید. مری که با هرس گوشی تلفن سر جاش کوبید، چشم از تصویرم تو آینه گرفتم. بعد عمری جون کندن یه روز مرخصی هم به من نمیبینه زنی که افاده‌ای. لبخند کمجونی زدم. ببخشید مهری، واسه درد سر شدم. چپ چپ نگام کرد. حالا کوتا درد سر بشی. اوف از شبایی که بچه تا صبح ونگ بزنه و نذاره بخوابیم. لبخندم بیشتر جون گرفت و مهری لبخند محوی زد. خوبه ببند نیشاتو تا بناگوش وا کردی. یالا را بیوف، اینم بگیر تو را بخور. لقمه را از دستش گرفتم و گاز بزرگی بهش زدم و مهری پشت سرم کلید رو قفل در چرخون. تو خیابون وقتی شونه به شونه مهری را میرفتیم دیگه هیچ خبری از احساس غربت و تنهایی چند روز پیش نبود. انگار که این نطفه تازه بسته شده با تمام کوچیکی شده بود تمام دنیای منو درست تر موعد به دادم رسیده بود. مهری اتومبیلی کرایه کرد و تا رسیدیم به مطب طبیب با راننده سر کرایه کلنجار رفت. نزدیکی های ظهر بود که توی یکی از شلوغ‌ترین خیابونای اهواز از اتومبیل پیاده شدیم. چشمم تو دکور مغازه ها دنبال رخت بچگونه بود. از همون رختای وجبی که تو راه برگشت از دانشگاه واسه سمرد میگرفتم و وقتی تنش میکردم دلم از خوشی قنج میرفت. مطب اونقدر شلوغ بود که جای سوزن انداختن نداشت. از مهری خواستم تا نوبتمون برسه کمی توی بازار قدم بزنیم. پشت ویترین مغازه وایسادم و تک تک لباسا رو از نظر گذروندم. بذار معلوم بشه دختره یا پسره، خودم سیسمونی میگیرم واسش. به قول خودش نیشم دوباره تا بناگوش باز شد. میدونی مهری، دلم میخواد یه هدیه بگیرم. یه هدیه بگیرم واسش که بدون قدرشو میدونم که اینقدر به موقع به دادم رسید. یه تای ابروشو داد بالا. به موقع. من خیال میکردم الان داری ته دلت به بخت بدت لعنت میفرستی که چرا این بچه یکم زودتر نیومد. لبخندم جمع شد. خجالت کشیدم از اینکه مهری 3 روز نشده اینقدر خوب منو شناخته بود. شرم زده لب به دندون گرفتم. راستش اولش آره. دیشب همش به این فکر میکردم که کاش زودتر اومده بود. اما امروز حس میکنم درست سر موعد اومده. لبخنده با نمکی زد و ابروهای پرپشتشو بالا پایین کرد. همچین بگی نگی انگار داری سر عقل میای دختر. مجبور بودم سر عقل بیام. دلم نمیخواست این بچه‌ام یکی بشه این من یا همایون. یه غلام حلقه به گوش. سوق زده و سرخوش رفتم تو مغازه و یه بلوز شلوار نخی سفید رنگ گرفتم واسش. تو دلم غوغا بود. یه حس غریب. حس دلهوره و ذوق کنار هم. تمام مدتی که روی صندلیای خشک مطب نشسته بودیم، پاکت لباساش رو به سینم چسبونده بودم. چطور مادری میشدم؟ عین گلبانو یا عین عمه طلعت؟ من همیشه خدا دلم میخواست مادری عاشق بیشه باشم که وقتی پدر بچم سر ظهر خسته و کوفته برگشت خونه، بزک دوزک کرده برم به استقبالش تا دل بچم شاد بشه از عشق میون ما دوتا. من حتی توی خوابمم نمیدیدم یه روزی یه گوشه از این دنیا تک و تنها طعم مادر شدن رو بچشم. نوبتمون که شد مهری دستمو گرفت و کشون تو اتاق طبیب. یه زن میان سال و خوشبوش با موهای رنگ شده. از عقب افتادن عادتم گفتم و اون لبخند شیرینی زد و چیزی روی کاغذ نوشت. باید بری شفاخونه ازت آزمایش خون بگیرن دخترم. مهری کاغذو چنگ زد و ازش تشکر کرد. یالا تهمینه. بدو دختر، چقدر فسفس میکنی؟ هر چی زودتر برسیم شفاخونه زودتر جوابشو میدن. اون روز مهری بیشتر از من ذوق داشت و من هر اسگاهی به سرم میزد ازش بپرسم تو که اینقدر خبر آبستنی من سر ذوق آوردتت، چرا خودت الان بچه نیوردی؟ وسط راه روی شفاخونه که وایسادم تا مهری کارا رو انجام بده، بوی الکل و مواد ضد عفونی کننده حالمو به هم میزد و ناخودآگاه یاد روزی افتادم که جواهر از بوی نفت از حال رفت. چشممو نم اشک پوشوند از یادآوری اون روز و همزمان مهری با دست اشاره کرد که برم سمتش. پرستار جوونی با خنده و خوشرویی ازم خون گرفت و پیشاپیش ازم شیرینی خواست و هرچی مهری چشم و ابرو اومد که بهش ندم، سرخوشانه یه اسکناس 5 ریالی کف دستش گذاشتم. میگم عقل نداری، واسه همین چیزاته. تو خودت الان کلی خرج داری دختر. مهری حال منو نمیفهمید.
من به محال ترین آرزوم رسیده بودم. یه اسکناس 5 ریالی چه ارزشی داشت؟ تا از تو محوطه شفاخونه چرخیدیم تا جواب آزمایش حاضر بشه و ببریم واسه طبیب. مری از دکه کنار خیابون 2 ساندویچ کتلت گرفت با یه دوغ نوشابه. تو باید دوغ بخوری. نوشابه واسه بچه ضرر داره. واسه آدم حسرت به دل حتی این منع شدنای دوران آبستنی هم شیرین و خوشاینده. هوا رو به تاریکی میرفت که همون پرستار جوون برگه به دست به سمتمون دوید. و قبل از اینکه بهمون برسه مهری سوغلمه‌ای به پهلوم زد. نبینم واسه جواب بهش مشتلق بدی یا بستش همون 5 ریالی. خندیدم و پرستار لبخندش بیشتر جون گرفت. تا برسیم مطب 1000 بار تو خیالم این 9 ماه آبستنی رو تصور کردم و با آخر رسوندم و نوزاد چشم از سلیمو با آغوش کشیدم. با وجود تمام مقاومتی که ریخته بودم تو نگاهم عجیب دلم حضور همایونو میخواست. دلم دستای گرمشو میخواست که دورم حلقه بشه و نذاره احساس تنهایی کنم. خدا بگم چی کارت کنه دختر، اینقدر لفتش دادی که طبیب در دکونش رو بسته و رفته. سرخوشانه خندیدم. مطب نه دکون. نگاه چپ چپی نثارم کرد. حالا فردا کله سر که مجبور شدی تک و تنها بیای این سر شهر میفهمی مطب یا دکون. راه بیافریم خونه که هلاک شدیم از خستگی. تمام قرقره مهری رو به جون میخریدم. الکی که نبود، قرار بود مادر بشم. تو راه برگشت مهری یه پاکت شیرینی خوش خرید و من میفهمیدم پشت اون چهره از خودرازی و تلخش چقدر ذوق نشسته. هوا تاریک شده بود که برگشتیم خونه. با صدای باز شدن در خونه خوشحال و خندون اومد سمتمون. چی شد؟ چرا اینقدر دیر برگشتین؟ دلم 1000 رفت. طبیب چی گفت؟ من خجل سر به سیر انداختم و مهری خندید و دستشو تخت سینه جواد گذاشت و هولش داد سمت خونه. چی میخواستی بشه؟ طبیب آزمایش خون نوشت، رفتیم شفاخونه ازش خون گرفتن ولی دکون طبیب بسته بود، نشد نشونش بدیم. باید تا فردا صبر کنیم. جواد گیج و گنگ نگام کرد. سکی آبجی ما خودش یه پا طبیبه، یعنی سرش نمیشه بفهمه آبستنه یا نه. ما تو مبهوت نگاش کردم. تو اون حیاتی که من بزرگ شده بودم اون آدما خوب نمیدونستن مرد در مورد اینجور چیزا حرف بزنه. یعنی اگه الان خانم جون اینجا بود و حرفای جوادو میشنید انگ خاله زنکی بهش میبست، یا شایدم قبل از این حرفا با دیدن شام پختن و سبزی پاک کردنش انگ خاله زنک بودن و بهش بسته بود. هی تخمینه. جواد همچینم بیراه نمیگه ها. خیر سرت درس طبابت خوندی، یعنی سرت نمیشه جواب آزمایشو خودت بخونی؟ بی حرف سر تکون دادم و برگی آزمایشو از کیفم کشیدم بیرون. بوی نون تازه‌ای که جواد واسه شام خریده بود کل خونه رو برداشته بود. تا یک کاغذ رو باز کردم و نگاهمو روی نوشته‌هاش چرخوندم. 1 بار، 2 بار، 3 بار. نبود. 1000 بارم که از سر میخوندم جواب اونی نبود که دلم میخواست باشه. پاهام بیجون شد و نشستم وسط راه رو. نگاه خیره‌ای جواد و زنش روم سنگینی میکرد. چی شد تهمینه؟ چرا همچین میکنی؟ بدون اینکه نگاش کنم آروم و گرفته لب زدم. نیست. بچه‌ای در کار نیست. جواد کنارم نشست. مطمئنی آبجی؟ شاید سواد تو قد نمیده، بلد نیستی بخونی. بی حال و کرخ نگاش کردم و سر تکون دادم. پاشو جمع کن خودتو. تا تعقیب توقی میخوره زرتی وامیده میشینه زانوی غم بغل میگیره. حالا شاید جواب اشتباه شده. پیش میاد دیگه. یکی از همکارام چند وقت پیش همین بلا سرش اومد. دوباره خونده تا جوابش درست شد. انگاری تو شفاخونه این پرستارا حواسشون نبوده، خون مردم رو جابجا تو شیشه کردن. دلم میخواست دل بدم به حرفای مهری. تو همین نصف روز چنونی دل بسته بودم به طفل تو شکمم که نبودش نابودم میکرد. جواد دستمو گرفت و از جا بلندم کرد و برد تو اتاق. مهری هرچی میخواست سرم غرغر کرد که نباید زانوی غم بغل بگیرم. حتی اگه بچه‌ای هم در کار نبود. ولی من نمیتونستم. من نیاز داشتم به یه کورسوی امید که به عشقش از خواب بیدار بشم و نفس بکشم. تو این روزای بی کسی و تاریکیم نیاز داشتم به بچه‌ای که بیاد و زندگیمو روشن کنه. بچه‌ای که بیاد و دستمو بگیره و بلندم کنه از زمینی که خوردم و گیرش شدم. مهری سفره پهن کرد و جواد تابه نیمه داغ رو وسطش گذاشت. نگاهم میخ گوجه بادمجونای قوطه بر تو روغن بود که مهری پر ریحونی تو دهنش گذاشت و گفت: آخ جواد، قربون دستت، خیلی هوس سبزی تازه کرده بودم. جواد لبخندی زد و لقمه پرو پیمونی واسش گرفت. ناچار لقمه واسه خودم گرفتم و بغض گلومو باهاش قورت دادم. اون شب فهمیدم چقدر خلأ تو وجودم هست که میخوام با بچه پرش کنم. جای خالی همایون، جای خالی مادرم، کمبود مهر پدری تو تمام سالای عمرم. من توی زندگیم کمبود زیاد داشتم و میخواستم با اومدن بچه پرشون کنم.
اونقدر غرق فکر و خیال بودم که نفهمیدم شام دستپخت جواد کی خورده شد و بساطش جمع شد. تهمینه، چرا همچین میکنی؟ یه جوری عصا گرفتی انگار جوون 18 ساله از دست دادی. غمزده نگاش کردم. تو حال منو نمیفهمی مهری. به خدا که هیچ کس حال منو نمیفهمه. انگار از تو آوار شدم. بغض داشتم. تمام اون شب بغض راه نفس کشیدنمو بسته بود و خواب به چشمم نمی اومد. مهری و جواد جفتشون اون شب کنارم موندن و من خجالت زده تر از قبل شدم. صبح کله سحر وقتی تازه چشمم گرم شده بود، مهری صدام زد. پاشو تهمینه. پاشو یه لقمه ناشتایی بخور، دیشب که هیچی نخوردی تا زودتر بریم مطب. نگاش کردم و گفتم تو کجا؟ دیروزم به زور تونستی مرخصی بگیری. خودم میرم به خدا. چپ چپ نگام کرد و لقمه نون پنیرش رو گوشه لپش چپون. هر کاری کردم نتونستم مهری رو راضی کنم تا از کارش نزنه و دنبالم نیاد. وقتی بدون اینکه به مدرسه تلفن کنه راه افتاد دنبالم، بیشتر از قبل نگران کارش شدم. تمام مدتی که تو راه مطب بودیم دلم عین سیر و سرکه میجوشید. به هر زبونی که بلد بودم به خدا التماس کردم که تنها امیدم ازم نگیره. خواسته زیادی بود ولی من میخواستمش. روی صندلی خشک مطبش که نشستم، برگه آزمایش تو مشتم خیس خورده بود. طبیب لبخند کمجونی زد و مهری پیش از من ماجرا رو واسش تعریف کرد. طبیب دقیقاً حرفای مهری رو زد و دوباره درخواست آزمایش نوشت. کمی جون برگشت به پاهام. امید بستم به لبخند رو لباش و برق امید تو چشماش. مهری اتومبیلی کرایه کرد و رفتیم شفاخونه. دیگه خبری از اون پرستار سرخوش نبود و زنی سن و سالدار با پوستی گندمی که انگار لباشو با نخ سوزن بسته بودن و باقی پرستارا مدام صداش میزدن ازم خون گرفت. روی نیمکت کنار دکه نشستیم و مهری دوباره ساندویچ کتلت گرفت. اما با 2 نوشابه. انگار که اونم دل شسته بود از وجود بچه‌ای تو شکمم. به زور گاز کوچیک به ساندویچم زدم و بغضمو با یه قلوب نوشابه قورت دادم. تا از طول کشید تا جواب آزمایشو کف دستم گذاشتن. نه من جرأت باز کردنشو داشتم و نه مهری چیزی گفت. دوباره اتومبیلی کرایه کردیم و رفتیم مطب. حال اون روزم رو هنوزم به خاطر دارم. وقتی روبروی طبیب نشستم و برگه آزمایشو کف دستش گذاشتم و ملتمسانه چشم دوختم به چشماش. نگاهش که روی نوشته ها بیشتر میچرخید و اخماش در هم میشد، حالمو خرابتر میکرد. انگار که نه چند لحظه، که چند سال تو همون حال موندم تا طبیب لوا کرد. متاسفانه بچه‌ای در کار نیست. ولی خب چی؟ رنگ رخ مهری پریده بود. اون بهتر از هر کسی میدونست من با نبود این بچه نابود میشم. طبیب یه مشت سوال عجیب و غریب بی ربط ازم پرسید. از اینکه خونریزی ماهیانم کمی یا زیاد، از اینکه حین رابطه درد زیادی دارم یا نه، و من سرسری جواب دادم. باید بری تهران. اونجا امکاناتش بیشتره. باید یه طبیب با دستگاه معاینش کنه و نظر بده. کیچ و گنگ نگاش کردم. هیچ نشونی از برق توی نگاه و لبخند روی لبش نبود. غمزده و گرفته نگاه میکرد. مهری اخماشو در هم کرد. ببخشید، من نمیفهمم چی میگید. چرا باید بره تهران اگه بچه‌ای در کار نیست؟ طبیب دستی به چشماش کشید و نفس عمیقی داد بیرون. من چیزای خوبی تو این برگه نمیبینم. هنوزم نمیشه نظر قطعی داد و من دستم باز نیست واسه معاینه کردنش. این عقب انداختنش، این دردی که این رابطه ازش میگه، خونریزی لخته‌ای یا زیادش. چونم لرزید. اندومتر. طبیب که شوکه نگام کرد، قلبم هوری ریخت. لب دندون گرفتم و سرسری ازش خداحافظی کردم و دست مهری رو گرفتم و از مطب کشیدم بیرون. خدایا، خدا نه تنها بچه‌ای که ازش عاجزانه درخواست کرده بودم و ازم گرفته بود، که حتی بی هوا پرتم کرده بود ته پرتگاه. مهری ترسیده و پی در پی ازم سوال میکرد تا از حرفای طبیب سر در بیاره و من عین مرده متحرکی کل مسیر رو پیاده تا خونه گز کردم. خونریزیای ماهیانه که خیال میکردم اثر نگرفتن نطفه است و دردای عجیب و غریب و زیاد زیر شکمم حین رابطه. عقب افتادن عادتم و طعم شیرین مادر شدن هر چند واهی و چند ساعته. انگار که درست وسط نقطه 0 مرزی وایساده بودم. همونقدر ناامید و بی هدف. تهمینه، حرف میزنی یا نه؟ طبیب چی میگفت؟ چرا باید بریم تهران؟ سر تکون دادم. نمیرم مهری، من جایی نمیرم. صدام از بغضی که ساعتها خفش کرده بودم گرفته بود. پاتون کردم سمت خونه و چپیدم تو مسترا. صدای گفتگوی جواد و مهری می اومد و من زل زدم به تصویر دخترکی تو آینه که انگار 40 سالی میشد که با زندگی دست و پنجه نرم کرده بود. سیاهی زیر چشمام، صورت لاغر و استخونی و 3-4 تایی تار موی سفید نشسته تو فرق سرم. خدایا، چقدر دیگه قرار بود غم بندازی رو شونه ها.
مگه یه زن 20 ساله چقدر تاب و توان درد و بدبختی داره؟ بس نبود درد کور بودن اچاقم، بس نبود که به دست خودم رخت دومادی تن معشوقم کردم. چرا خیال کردی اونقدر تاب و تحملم زیاده که میتونم درد این مرض کوفتیم به جون بخرم؟ جواد با مش به در مسترا کوبید. آبجی دورت بگردم، بیا بیرون. بغض لرزش صداش بغضمو ترکون. شیر آب وا کردم که مبادا صدای گریه هم به گوشش برسه. خوبه که مادرم نیست و نمیبینه چی به روز یه دونه دخترش اومده، دختری که به زور و التماس از خدا گرفته. پشت در مسترا نشستم و دستمو جلوی دهنم گرفتم که صدای حقیقم به گوش جوادی که اون طرف در وایساده بود و اصرار داشت برم بیرون نرسه. حس می‌کردم به ته خط رسیدم و هیچ امیدی واسه ادامه زندگی ندارم. ده باز کن این در لامصب و دختر تا نشکستمش. لگد محکمی به در مسترا زد و من سر جام تکون خوردم. میشنیدم مهری سعی داره آرومش کنه و جواد کوتابیا نبود. حتما فهمیده بودن مرضم چیه. واسه همینم جواد اینقدر بی‌تابی میکرد. نمیدونم چقدر همونجا میون گند و کثافت‌های مسترا نشستم. اما وقتی از جام بلند شدم که پشتم خشکیده و زانوهام صاف نمیشد. چفت در رو که باز کردم جواد از لبه ایوون بلند شد و دوید طرفم. اگه آقام یا جمیل بودن یه چک آبدار نثارم میکردن. ولی جواد، آخ جواد، چند سال بیرون از اون خونه زندگی کردن اینقدر اثر داشت که بعد اینکه چند ساعت معطلش کرده بودم جای اینکه با توپ پر بهم تشر بزنه بی هوا بغلم کنه. آخرین باری که طعم آغوش پدری یا برادری رو چشیده بودم کی بود؟ جوری چیزی به خاطرم نمی اومد که انگار اصلا همچین چیزی وجود نداشته. دستشو نوازش با پشتم حرکت داد. آسمون که به زمین نیومده آبجی. خودم نوکرتم. میبرمت تا تهرون که هیچ. فرنگم بخوای میبرمت. تو امانت گلبانویی. نباید این دوتا چشمات تر بشه. بغضم سنگین تر شد و شونه هام لرزید. احساس پوچی میکردم. و اینو جوادی که تنگ در آغوشم گرفته بود خوب میفهمید که لحظه به لحظه حصار دستاش دورم تنگتر میشد. به زور خودم ازش جدا کردم و چشم دوختم تو سیاهی چشماش که حاله از اشک پوشونده بودشون. میترسم داداش. دیگه چیا قراره سرم بیاد؟ مردمک چشماش که دو زد. چشم ازش گرفتم. طاقت دیدن گریه هاشو نداشتم. مهری دستمو گرفت و کشون سمت خونه. خوبه چه ننه من غریبم بازی را انداخته ها. کل هیکلتو نجاست گرفت دختر. برو یه دوش بگیر تا من شام حاضر کنم. به زور هلم داد سمت حمام و در پشت سرم بست. یه هفته‌ای میشد از خونه زده بودم بیرون. ولی انگار که 100 سال از اون روزا فاصله داشتم. روزایی که تنها دغدغه زندگیم این بود که مبادا حرف بشه حرف خانم جونو من قافیه رو بباسم. 2 روز در آستانه 21 سالگی وقتی داشتم طعم شیرین مادر شدن و مزه می‌کردم، حقیقت تلخ زندگی جوری به کامم نشست که تا مدت‌ها باورم نمی‌شد این بلاها همه سر من اومده. اون شب مهری آبگوش بار گذاشته بود و من در حالی که موهای بلند نمدارم و بی‌حوصله توی روسری پیچونده بودم کنارشون نشستم. جواد از اتفاقات تو کارگاه میگفت و میخندید، جوری که انگار هیچ اتفاقی نیفتاده. مهری بی‌حوصله پرید میونه کلامش. باید مرخصی بگیری تأمینه رو ببری تهرون. طبیب میگفت فقط اونجا دستگاه به در بخور دارن. بی حال و کرخ لب زدم. نیازی نیست، من جایی نمیرم. والا جاییم درد نمیکنه که بخوام دنبال دوا درمونش باشم. مهری بی‌حوصله سری تکون داد، انگار که دیگه تاب و تحمل ناز و اداهای منو نداشت. داداش، واسه من کار جور نکردی؟ به خدا به کارگریم راضیم. جواد مستعصل نگاهی به مهری انداخت و اون در جواب شونه‌ای بالا انداخت. صاحبکارم میگه به یه کارگر زن نیاز دارم. اگه بخوای میتونم ردیفش کنم. ولی سخته ها تأمینه. سرمو زیر انداختم. از اینا سخت‌ترشو کشیدم داداش. سخت‌تر از این که تو 24 ساعت از بهترین حال زندگیت پرت بشی تو بدترینش. همین پریشب بود که از ذوق مادر شدن خواب چشمم نمی اومد و واسه آیندم رویا می بافتم. ولی حالا چی؟ حالا درست تو تاریک ترین روزهای زندگیم وایساده بودم بدون هیچ امید و انگیزه‌ای. اون شب جواد و مهری برگشتن تو اتاقشون و من موندم با بلوز سفید رنگی یه وجبی که واسه نوزاد خیالیم گرفته بودم. دلم تنگ بود. برای طفلی که مادری کردنم واسش 24 ساعتم دوام نیاورد. نکنه راستی حرف زنم و اختر راست باشه و من لیاقت مادر بودن رو ندارم. هان، شاید خدا هم منو لایق فرزند داشتن نمیدونه که اینجوری تشنه لب داغ به دلم گذاشته. دیگه نه دلتنگ همایون بودم نه دلتنگ اون زندگی کوفتی. حتم داشتم که اگه تو اون خونه مونده بودم و شستشون از مرضم خبردار میشد، بعد از جواهر بیچاره من بودم که از اون خونه همایون بیرون انداخته میشدم.
داشتن یه درد بی‌درمان، اونم تو اون خونه، میشد 2 تا درد. یکیش درد خودم، یکیش درد حرف و حدیثای اهالی اون خونه. هنوز خواب چشمم نیومده بود که جواد و مهری سرسری ناشتایی خوردن و رفتن سر کار. دل از همه کس و همه چیز بریده بودم. دلم میخواست ساک دستیمو تو چنگم بگیرم و از این خونه هم برم جایی که کسی ندونه کیم و دردم چیه. هنوز 1-2 ساعتی از رفتنشون نگذشته بود که در حیاط بی هوا باز شد و